عزیز. دوستان، برای پیشرفت کاری ما ابونه شدن را و لایک گذاشتن را فراموش نسازید. این همه زحمت ها به خاطر شماست. برای زحمت های ما را قدر کردنتان از شما سپاسگزاریم. تشکر برای توجهتان. салом дӯстони азиз, ба шабакаи аслии мо дар ютуб бо номи умедҷон HD обуна шавед ва филмҳои наву ҷолибро бо сифати баланд ва бо шакли пурра тамошо кунед. дастгирии шумо пешравии мо. умедҷон HD ҳамеша бо шумост азизон. умедҷон HD ҳамеша бо шумост азизон. تاجیکستان به پیش همیشه به پیش، وطنی جان به پیش همیشه به پیش، ملکی جانان به پیش همیشه به پیش. گفتم کی هستید؟ برام جواب بدید کی هستید؟ آسیا مادر. برات اخطار داده بودم. گفتم که از نواسایم دور باش. گفتم از زندگی ما و از شهر ما دور برو. گفتم به دستای خود عجله در نخواهی چنان. اما تو هیچ گوش نکردی. دیگر کل چیز خلاص شد. خدا هوشیار فکر میکنی. میگفتی من دست کسی نیستم. همیشه میگفتی کسی مانعم شدن نمیتونه. میگفتی به پای خود استاد میشم. سایه اولادای میشم. میگفتی ازم بترسی. اما حال کسی که باید بترسه توه. تو باید ازم بترسی چنان. تو لایق همی کارا هستی. بشدی که صبح شبه کارش خلاص کن. صدای سگ چوب شد. حتما میایم. میخواستن که مرا زنده دفن کنه. به لطف خداوند تا که به اولادم نرسم زیر خاک نمیشم. مرا از اولادم دور ساخته نمیتونه. فرار نکن. قبول کن دیگر. هیچ کدام رای به فرار نداری. آخرین خواستم ازت نمیپرسم. قسمی که مرا به دنیا آوردی
حالی مگه جان ما بگیری به تو پناه میبرم پروردگارا. اشهد ان لا اله الا الله. نخیر، امکان نداره. از اولادم دور نمیشم. قسمه که تو بالای راستمم رحم نکدی، من بالایت رحم نکده و جانتم میگیرم جنان. رای نجات نداری، هر جای که بری تو را پیدا میکنم، حتی با جهنم هم که بری. خواهش میکنم سرم باور کنه، این کارتان گناه داره. اولادایم از ما دور نساز. همراه چی کردن دختر مقبولم، نترسه اینجا ده هم نسی، برای ضرر رسانده نمیتونن. صبح وقت رفتم نامه را روان کردم مادر جان، گفتم باید عاجل برسانین، شاید تا حال بعد 3 سحر رسیده باشه. مادر جان یک دفعه او نامه را ببینن باز باور خواد کردن که چنار نوشته کردن. درست مثل او نامه نوشته کردم با احساسات. گفتم بیازه امکان نداره، بعضی وقتا آسیه مادر به من اجازه نمیده که من به اولادایم برسم. معلوم است که چی میگی؟ چنار وقتی که در زندان بود به اولاداش نامه نوشته میکرد؟ نه خیر مادر جان، چطور نوشته میکرده تا استانبول، یعنی خواستم از دهن او نوشته کنم. سحر گریه میکرد که مادرم بدون نوشتن یک نامه ما را هلاکت رفت. با دیدن این نامه باور خواد کرد. باز چرا سر و صداش به ما نرسیده؟ حتما به اون نامه باور کرده. اگه باور نمیکرد باز آمده از ما حساب میگرفت. اما در مقابل شما هم شرمنده است. آماده چی بگوید دیگه؟ که حق با شما بود، مادر ما را الا کده رفت. بازم نباید او را تنابانی مروز. قبول میکنم اشتباه کده، ما باید بزرگی خدا نشان بدیم. برو همراهش گپ بزن، بیاید دست ما ببوسه و این کار خلاص کنه. شما هیچ تشویش نکنین مادر جان، من رفته او را اینجا برات میارم. خوب است تبش کم شده. خدا را شکر خون ریزشم توقف کرده. بیبی جان شما کجاستین؟ بچم چرا چیغ میزنی؟ ایره خو میفهمی که مریض داریم. چیزایی را که به فروش داده بودن فروختم و این پولش آوردم. گفتن همه قدر پولش میشه، ما آوردم. یک بار حساب کنیم بیبی جان. خوب است. چی شده؟ تا حال باوش نماده چطور؟ به هوش میآید، کل چیز خوب میشه. اولادایم این کار نکنه، اولادایم از من نگیره. هنوزم تب دارم میلرزه بیچاره. درست است دخترم، به اولادایت میرسی، تشویش نکن. بیبی جان چند بار براتون گفتم که بیاین به پلیس زنگ بزنیم، آماده ای زن از اینجا ببرن، اما چرا قبول نکردین؟ تو خیلی قدر زدی نبودی، اما چرا دی وقتی قدر زدی شدی؟ چرا؟ بچم این بیچاره در چی حالت است و تو را بیبی که باز چی میگی؟ تو از خود کاروبار نداری؟ حالا بخیز برو و حالا دانه تا بسته نگاه کنی. درسته؟ حالا بنوش، این دوات را خوب میکن. کم دگام بنوش قنده. حالا بنوش خوب میشی.
سحر جان در اینجا چی میکنی؟ چی شده؟ تو چی شده دخترم؟ هیچ. پیش عدیه خواهر رفته بود، مانده شدم، باز گفتم چند دقیقه اینجا بشینم. من بازار میرفتم، میخواستم پیش تو بیایم. دخترم چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ دختر مقبولم، این جگر خونی هیچ پشتت اعلان نمیکنه. خانه مام نمیایی که بفهمیم چی شده چی نشده. بیبی مادر کلانتان به خاطر تو به تشویش است، هر دقیقه پرسانت میکنه. مادرم یک نامه نوشته کرده، گفته که من رفتم، بعد از این همه فقط یک نامه روان کرده و خودش رفته. فکرش میتونی خانم که راستی؟ چی وقت نامه روان کرده؟ امروز. اما سحر جان، من خب برات گفته بودم که پول گرفته میره، برای خود تکت تیارم گرفته، باز بدونی که شرم کنه نامم روان میکنه. به خدا بسیار بد است، اقدرام انتظار ازش نداشتیم، چنار زیاد از حدش میگذره. رفت به بار دوم قلبم به شکستانده رفت. به هر صورت دیگه در این باره گپ نمیزنیم، ما دیگه خسته شده، تواناییش نداره. درست است دخترم، درست است سحر جان، گپ نمیزنیم، اما تو هم آرام شده گه لطفا. ارزش داره که قدر جگر خون شوی؟ در این 20 سال زندگی ما چنار کجا بود؟ ما همیشه همراهیت هستیم دخترم و همیشه همراهیت می باشیم. حالا دیگه دخترم، حالا دیگه اشکایت پاکل لطفا چی میشه؟ ما تو رو در این حالت اینجا مانده نمیتونم. حالا دیگه بخیز، درورم میگیریم، به خانه ما میریم. زنده باشی خانم کن، باید اینجا ششت اعصاب خدا آرام بسازم. درست است دخترم، هر قسم که بخوایی. اما بیبی اگه به چیز ضرورت داشتی باز هیچ نشرم، برم زنگ بزن، بیاز و مادر کلانتا منتظرت است. هورم زیاد به تشویش نساز. درست است، زنده باشی. درست است دخترم، باز میبینیم. تو هم متوجه خود باشی. بله، ما آمدم در باغچه هستم. درست است میبینیم. اینجا چقدر کلان است، نمیفهمم که قدرت در کجا پیدا کنم. یعنی چی؟ امروز چی کردی چتن؟ روز چطور گذشت؟ هیچ، کار و بار. یعنی که امروز هم مثل همیش قهر هستی؟ خب پس درست است چتن؟ ایره بگی؟ ای چی است؟ به تو گرفتیم یک توفیق کوچک، به خاطر که روز پیش من از تو احمق نجات دادی، به خاطر که ازت تشکر کرده باشم میره گرفتم. زنده باشی، ما وظیفه من انجام دادم، چون در مقابلش ماش میگیرم. ایره نمیتونم قبول کنم. اله دیگه قلب من نشکنن چتن، یک توفیق کوچک است. ازت یک سوال دارم چتن، او دختر که دمت نام دارم میشناسیش؟ نه خیر، این دیگه از کجا شد؟ او همراه یک دوست پنتورم است، چند دقیقه همراه شیشتم، هیچ نگفت که من بولانی فروشی میکنم. من فکر کردم که او معسل است. او بچه بسیار زیاد پولدار است، از او خاطر به ما چیزی نگفت. بله پولدار است، یعنی به چیزی که میخواست رسید. اوه چتن، بگه دیگه قبول کو، قلب من نشکنن.
درست است. حالا که قدر میگی باز قبول میکنم. باش، ما در دستت میکنم. بسیار مقبول میگه چتن. امیدوارم که از دست پس نکنی. این قسم به یادت میمانم. زنده باشی. تو بسیار مهربان هستی. بریم؟ بریم. من امروز میخوای کجا ببری؟ تمامش دروغ بود، هموتا نیست. ای که میگفتی دق شدیم، ای که برام زاری میکدی، یعنی کلش دروغ بود. برای چرم از چتن. هنوز دول زندگی کاریم هستم، اما به نظر میبار شاید یک جلسه دادگاه خود بودم. چی دروغ بگویم برات؟ اولین بار است که قسم یک جلسه را میبینم. من نمیخواستم در جای وکیل بیچاره باشم. دیدی کاملا رنگش تغییر کرده بود. خوش آمدی. مام هر روز به محکمه میرم اما چیز خنده‌دار پیدا کردن نمیتونم. شما زیاد خوش معلوم میشین به خدا. والا چی بگویم، یک وکیل مدافع بود. اگر تو را میدیدی تو را باز خنده میگرفت. امروز خارج از شهر کسی میامد. سوال نرسیده؟ نرسیده عمر جان. او کار بدن هم میشست. بیا بشین، میخوایم امروز گپ بزنم. پروازتان چی وقت است؟ ویزا گرفتتان استین؟ هنوز نگرفتیم. چند اسناد باقی مانده. امی که خلاص شد انشالله برات میتم. او دیگه کار شبان به ما اومد. بله، همتون است. چیزی که بخیرت باشه. اگه اینجا می بودین همکارای بسیار خوب می بودیم، اما شما زیاد عجله دارین که برین. باز من چیزی گفتن نمیتونم. اولین بار است که خوابایم به حقیقت تبدیل میشه عمر. میرم تا خوابای خدا به حقیقت تبدیل بسازم. انشالله هر چی بخیرت باشه. خداوند کمکت کنه. کاکا خوش آمدین. خوش باشی دخترم. تنها هستین؟ ارجمند همراهتان نیست؟ نه دخترم تنها هستم. تو هیچ خوب معلوم نمیشی سحر چی شده؟ پیش دروازه استاد نشین، داخل بیایی. بشینین کاکا. دخترم تو را چی شده؟ طرفم ببین. برم بگو. مادرم رفته. حق با جانب بودیم. او پولا را گرفته و مرا در اینجا علاقه رفته. حتی یک بار خداحافظی هم نکرد، حتی نخواست برام چیزی را توضیح بده. بازم مرا علاقه رفت. حق با جانب بودیم. همیشه تو مادر کلانم برام میگفتین اما من باور نمیکردم. بیازو او هیچ نامده بود. من خواستم که سرش باور کنم. من همراهش چی کردم کاکا؟ چی کردم که فقط یک نامه روان کرده و رفته. گفتی نامه؟ نامه چی؟ این نامه را مانده تا که سر مارش خن بزن. فکرش کنید فقط یک نامه خشک خالی مانده. حتی جرأتی را نداشته که همراهیم رو برو شود. او چیه؟ یک از کسی نامه
لطفاً جانم، این خودم است. اشکای تا پاکو دختره کل چیز خوب میشه. برات بعدا میتونم مادرت پیدا کرده پیشت نخیر الهتان نمیکنم. برتان وعده میتونم. مادر مرا تنها نمان. مادر ما بسیار میترسم. مادر لطفا نرو. مادر جان. مادر ما را رها کرده کجا میری؟ مادر ما را تنها نمانه. مادر نرو. اولادای شما سحر اسما چتر قدرت لطفا صدایتان را بکشید. مادر تو خوبه دادانا بودی که ما را هیچ وقت تنها نمیمانی. سحر ما جای نرفتیم جان مادر. ما وعده خود زیر پوی نکردیم. مادر اسمای ما به خاطر تو برگشتم مادر. تو بازم میری. لطفا نرو مادر. شکر که آمدی دخترم. شکر که آمدی جانم. پیشم بیا جان مادر. مادر خواهش میکنم نرو. 20 سال میشه که ما منتظری این لحظه هستیم. بچه کجا هستید؟ اولادای شما چرا از ما دور میره؟ قدرت تو میجستی؟ بسیار زد پشت دق شده. کجا هستید؟ اولادای من بریم بده. مادر لطفا نره. لطفا مادر ما را ایران نکنید. مادر بابا تو یاد داره. اولادای عزیزم شما را هیچ وقت ترک نمیکنم. وعده میکنم شما را ایران نمیکنم. نه خیر ما اولادم ایران نمیکنم. ایران نمیکنم. ایران نمیکنم. عزیزایم
شما را علاقه ده هیچ جایی نمیرم. اولادم علاقه ده جایی نمیرم. خدایا برم کمک کن. من کجا هستم؟ خدایا. دخترم. دخترم تو هنوز خوب نشدی؟ چرا از جایت بلند شدی؟ دخترم تو خوب هستی؟ چشمایت باز کن. خدای من تو همراهش کمک کن. دخترم چشمایت باز کن. آمر حوزه پلیس گفت که مادرت به آلمان رفته، اما مادرم چرا اونجا بره؟ نیکه به خاطر اونجا رفته که ما پشتش نیاییم. صبر که دخترم، باش که یک دفعه من خودم جستجو کنم باز ببینم که اصل موضوع چیه. چی را جستجو میکنین کاکا؟ ما را ترک رفته دیگه. سحر دخترم خدا ناراحت نساز. اگه در فکر خود نیستی کمی در فکر دخترت باش. ما اگه چیزی پیدا کرده من برات خبر میدم. درست است؟ فعلا خداحافظ. زنده باشین کاکا. اولادم پیشتان میایم. درست است. اول خوب شو باز برو. سحر دخترم دی حالت چطور خود رفتی کم استراحت که بلیاز خدا. دختر ما هر دقیقه بی حال میشه. همراه تو چی کردن جانم؟ خداوند برای توانایی بده. تو و مادرم دروغ میگن زحل. تو اون نامه رو نوشته کرده بودی. از طرف چنار تو اون نامه رو به سحر نوشته کردی، اما خدا کنه قسمی که فکر میکنم نباشه. بعد از راسم دیگه گناه چنار رو در گردن من نندازی. اینا چیه زحل؟ من خبرت گفتم که من هیچ کار نکردیم. آسیا مادر روان کردم. من بعدا خبر شدم. آسیا مادر برام گفت که تو چوب باش. بعد درگو چیز نگو. من ترسیدم درگو گفتم شما با هم جنگ نکنید. دیگه مرا فریب داده نمیتونین. ایره پیدا خواد کردم که چنار واقعا به خارج رفته یا کدام بلایی سرش آوردین. بله عدنان ترگوت هستم. ترگوت جان بیادر بفرما. بیادر جان ازت یک خواهش دارم. البته بفرمایید. هیچ وقت خواهش نکنین از ما. نامش شنار پویراز است. میشه یک دفعه ببینی با آلمان سفر کرده یا نه؟ چند روزی شده؟ درست است بیادر جان. ما برات خبر میتون باز گپ میزنیم. تشویش نکنین آقا، من خودم این موضوع را حل بسیار زیاد تشکر. وقت خوش داشته باشین. زیاد جوان بود. او یک زندگی طولانی را پیش رو داشت. نباید برش اجازه میدادیم که به خانه خود میرفت. قمر ما هم خودم میفهمیدم که قسم میشه. حق با شماست، اما نمیتونم دربارش فکر نکنم. همیشه او گپش به یادم میاد که میگه فس ما خواهر زنده باشی. او حال زنده می بود. امروز روز جلسه محکمش بود. عمر زینب نجات داده نتونستیم. همه مثل او هزارها مردم بیچاره دیگه هستن. وظیفه مایی است تا که بتونیم امرایشان کمک کنیم. حالا بیاین که بیرون بریم از ما. هوای تازه میگیریم. یگان چیزم خاط خوردیم. درست است.
خیرت باشه. باز کجا میرین؟ خانم اسما که همه جگر خون هستن. خواستیم که در بیرون نان بخوریم. ما هم خسته هستم اما کسی برم نمیگه بیا که در بیرون نان بخوریم. اگه خواسته باشی تا میتونی امرای ما بیایی. درسته؟ خب من دست کولم گرفتم میایم. یک جای بسیار مقبول است اونجا میریم. محبت تو رام دیدم چتن. تا 2 روز پیش دمت گفته گریه میکردی. البته وقتی که دختر پولدار باشه باز قسم میشه، اما مرا میگفتی که پول دوست هستم. خدا میفهمه که او ساعت چقدر ارزش داره. خوشت آمد همه تو نیست؟ او پولت میتوه تو هم راحت هستی. چی شده چته؟ تو خو مرا بسیار دوست داشتی. عشق کسی را از بین نمیبره. حالا فهمیدم. دمت؟ جانم زیاد منتظر خونه ماندی؟ نه جانم هم چند دقیقه پیش رسیدم. چرا چشمای سرگشته گیریه کردی؟ نه خیر در چشمم چیزی رفته بود، تو خاطر است. خب در اینجا استاد باشی؟ میخواستم که پانتون ما را برات نشان بدم مقبول، اما نشه کسی نظرت کنه عزیزم. حالا دیگه بیا بریم جانم. اشتباه کردم که بالای پدر زینب باور کردم. چطور این کار کرده تانستم عمر؟ خود قدر مقصر فکر نکنین. هرچی نباشه بتانه این تصمیم نگرفتیم. ما هم گفتم که او به خانه خود برسم. وقتی که قاسمانه در او حالت دیدم باز فکر کردم که زینب دوباره به شوهرش نمیته، اما قسم نبوده. بانین دیگه جانم، چیزی که باید میشد شد دیگه. یعنی این موضوع را بس نکنی. همه چیز خلاص شد دیگه. ما میگم که از مقصر دانستان خود دست بکشین. شما هر کار که میتونستین انجام دادین. حق به جانب استی، اما راحت بودن نمیتونم. باید جگر خون باشم تا بار دیگه دقیق باشم و اشتباه خود تکرار نکنم. ایره ببین چه قسم طرف اسما سهل داره. کم مانده. بیزو چند هفته بعد از اینجا گم شده میری. از شرط نجات پیدا خواد کدام. بسیار زیاد تشکر. چی که ویزا گرفتی؟ هنوز معلوم نیست. تا یک هفته دیگه معلوم میشه. گفت چند روز دیگه صبر کن. انشالله که بتن. تو میخوای چی بگویی بیادر؟ درست است خفه نشو. ما به خاطر میگم که نمیخوایم تو از اینجا بری. چته؟ خب درست است مادر کلان، ما نمیخوایم کس پیشم بره چون بسیار پشتش دخات شدم. بس از دیگه چه باش بیادر. دیگه چه خبرت بگویم چتن؟ ما میخوایم بلندن برام و حتما میرم. گپ ما فهمیدی؟ آتیا مادر قهوه خوبش آورده بودم، از او آماده کردیم. خوب کردی دخترم. بفرمایید. زنده باشی. نوش جانتان. چتن حالا بچیم برو از خواهرت معذرت بخواد. مادر کلانت راست میگه چتن. خواهر و بیادر کدام وقت هم جنگ میکنن. بسیار بد است. ترگوت جان خوش آمدی. شما 2 نفر باز چی پلان دارین؟ باز میخواین چی کنین؟ حتما خود کدام پلان دارین. یک گناه کردیم کافی نیست. امیدوار هستم سر چنار بیچاره باز کدام بلای ناورده باشین. ترگوت تو خوب هستی ها؟
میخوای چیزی بگویی بچه؟ نه خیر مادر، چیزی نمیگم. با شما دیگه هیچ چیزی به گفتن ندارم. اما سحر جان من خبرت گفته بودم که پول گرفته و میره. برای خود تکت تیارم گرفته، باز بدون ای که بشرمه. نامام نوشته میکنه، بسیار شرم از دیگه. هیچ باورش نمیکردم، قدرم انتظارش نداشتیم. اما تو مارام باش دیگه لطفا. ارزش داره که به خاطرش قدر جگر خون شوی. دی 20 سال در زندگی ما چنار بود. ما همیشه همراه هستیم دخترم و همیشه با هم می باشیم. حالا دخترم اشکای تفاکر لطفا چی میشه؟ ما رو هیلا کردی، چرا این کار کردی مادر؟ ما را در میدان ماندی، همه چیز خوب میشه. ما همیشه با هم میبودیم مادر. چرا این کار همراه ما کردی؟ چرا؟ حالا دیگه دوایتم برات میتم جانم. باز آرام استراحت کن، درست است؟ خداوند برات شفا بده. تاجیکستان به پیش، همیشه به پیش. وطنی جان به پیش، همیشه به پیش. ملکی جانان به پیش، همیشه به پیش. آسیا مادر را از بین خواد بود. از اونا دور باش. نرو چینا، مادرم تو را راحت نمیمونه. بالاخره تو را از بین خواد بود. نرو چینا، گپ مرا گوش کن. چینا دختره، هیچ وقت شما منصرف نمیشو. ما رو جدا ساخته نمیتونن. مادر، میفهمیدم که تو بارم بس میایی. سحر، چطور دوباره سر او باور میکنی؟ بالای کسی که با پول دختر خدا فروخته و بالای مادره که تو را اعلا کرده و از اینجا رفت، که تو باور میکنی؟ برم بگو، از کجا میفهمی که دوباره این کارا نمیکنم؟ بالاخره کنه چیز خواهد فهمیدی. اون میای ما را هیلا نمیکنه، مادرم هیچ وقت ما را هیلا نمیکنه. سحر،
تو بسیار ساده هستی، بسیار. مادرت تو را مرا هر دوی ما را فریب داد. یگانه هدف او پول است. پول. چرا نمیفهمی؟ تو دروغ میگی بچه. بیادر تو خواهر تو هیچ وقت نمیبخشن. فکر میکنی خاطر پدر خدا میبخشن ها؟ هیچ وقت با آرزوهای خود نمیرسی سحر. بسیار میبخشن. اون را حقیقتا قبول کردن. مادرم رو میبخشن. هیچ کس ما نیبخشن. الان میتونم بچه. سحرم جگر گوشه لطفا منصرف نشو. لطفا و لطفا خداوند است با موارد تیر بشه. حالا سحره بیا دختره بشه. بیا مادر جان. هر کاری که شما منصرف نمیشه ما با هم میرسه. نه تو و نه کسی دیگه. هیچ قدرت ما را در آدم دور ساخته نمیتونه. دیگه هیچ قدرتی من از اولادم دور ساخته نمیتونه. مادر ایله در مغزت جای بده. برات گفته بودم کنار که دیگه پیش روی ما نیایی. با زهر خود بچه ما ازم گرفتی. اما تا وقتی که من زنده باشم با دروغای مغز نواسای ما با زهر خود از بین بردن نمیتونی. فهمیدی؟ مادر کلمی کاری نکن. ما باید پیش سحرم برم. دخترم چی شده؟ اعلام کن. ما میخوام پیش دخترم برم. منتظر باش دخترم. منتظر باش. من میایم. من پیشت میایم. خدایا لطفاً مادر من در پناه خود نگاه کن. او را از بدی ها نجات بده. مادر چرا گریه میکنی؟ خواب بد دیدی؟ آبیار بره. خوب هستم جان مادر. فقط یک خواب بد دیدم. تنها خواب نشد که میترسی امشب من راست میخوابم. اهلا بیا. ندرس مادر چون من راست هستم. تو را تنها نمیمانم. همیشه آرام و راحت خود خوابیدی. خلایی شم دوباره پیش ما خودم.
انشالله که دوباره پس پیش ما خواهد آمد. خدایا لطفاً مادرم از او سالم به ما برسان. صبح بخیر. صبح بخیر کاکا جان. سلام. صبح بخیر پدر. صبح بخیر زندگیم. زحل نمیفهم کلید محترم در کجا ماندیم. تو ندیدی؟ ما از کجا بفهمم جانم؟ من میرم میپالم. به ارجمند زنگ بزن، از من پیش او است. برش بگو که بیاید. دیشب مهمانای خارجی داشتیم، اونا رو به میدان هوایی روان کردم. کمی ناوقت شد، باز امروز برش رخصتی دادم. بسیار عالی. چقدر خوش شده باشه. آرام بخواب و هماش بگی چقدر خوب. کاملا مناسب ارجمند است. حساب من خراب نساز. تو و مادرم نبودین که سرم فشار آوردین تا او را به کار بگیرم. ایره خوش شما سرم قبولاندین. درگود جان، ما به خاطر سحری کار کردیم، به خاطر ارجمند خو نکردیم. گفتیم فقط خوش باشن. او دختر بیچاره از وقتی که عروسی کرده یک روزم خوش نبوده. او باید شب روز براتون دعا کنه کاکا جان. اگر شما نمی بودین باز هیچ کس برش کار نمیداد. ترگات بیادر کلی موتره پیدا کردم. بگی سر میز بوتا مانده بودی، امونجا فراموش کرده بودی. زنده باشی فیدا جان، زنده باشی. چرا اینقدر تز درازی میکنی ها؟ کم آرام باش. چطور خیرت باشه؟ ساعت نو خریدی؟ بسیار مقبول است، اصلی معلوم میشه. نیک از دست بچه های پانتون افتیده تو گرفتی. چطور؟ تو چی میگی؟ مرا دوست فکر کردی؟ چرا چیغ میزنین ها؟ شما چی داد و گرفت دارین که حل نمیشه؟ مادر کلانی قدرت مرا مستقیم دوست خطاب میکنه. دروغ میگه مادر کلان جان، تهمت میزنه. فقط گفتم چی وقت خریدی که تا هنوز من ندیدی. به هر صورت چوب شوین دیگه. خانم آسیا، آقا فرهاد بیرون آمده رو میخواین شما رو ببینه. فرهاد کی است مادر کلان؟ چند روز پیش خود دیدی. امو باز به خاطر باغچه آمده. صبح بخیر خانم. همراه ما بیا. وقتی که اینجا آمدی کسی خود ندیدت نه؟ تشویش نکنین، هیچ کس مر ندید. از پس کوچه آمدم که کسی مر نبینم. خوب است، آفرین. نباید کسی تو را ببینه، فهمیدی؟ خاطرتان کاملا تخت باشه. و ها جسد او زنم شاید گرگا خورده باشه. هیچ کس پیداش کرده نمیتونم. حال گوشایت خوب بازگو و گوشگو، فهمیدی؟ مادرم امرای چرا پس کده گپ میزنه. او آدم خو مثل باغبان ها نیست. به هر صورت زیر کاسه نیم کاسه ای از بازخواد دیدیم. خوش کده باشی. از یادت نرده اونجا آقا زیا را میبینی. از دوستای قدیمی ماست. بگو که آسیا مادر برات سلام گفت. او کل چیز حل میکنم. خوب است خانم، تشویش نکنین. ایران بگی با چند وقت برات بس است. در داخلش تکت تیاره و موبایلم است. هر چی زودتر از این شهر برو تا که من نخواستیمت اینجا نیایی فراد. بیا از او حال دیگه آیسته آیسته از کارایتان خبر میشم. بازم میخواین کدام کاری بکنین؟ اگر نی بازم رای بادم چرا پس کده گپ بزنین؟ او چی است که از ما پت میکنین؟ بسیار زود ایره خواد فهمیدم. اگر در این کارایتان چنارم دخیل ساخته باشین باز ما کارایتان برملا خواد ساختم. خدمت با شما برم افتخار بزرگ است.
اگر در این مدت کدام اشتباهی کرده باشم حقتانه ببخشید. بخشیدیم. تو هم برم ببخش. می بخشم. انشالله بار دیگه دست خدا کثیف نخواد ساختیم بچیم. اگر کدام کار داشتم باز برات خبر میدم. اگر قسمت باشه میایم خانم. حالا دیگه هر چی زودتر باید از اینجا بری. حال خود فهمیدم کی فرهاد نام کی است. باید بفهم که کی است و چی میکنه. یک کار کثیف بود اما ارزشش داشت. حال زندگیم در خطر نیست. مثل پادشاه با این پول زندگی خود کردم. کی است که در وقت زنگ زده؟ عدنان است. بله عدنان، انشالله که برام خبر خوش خود دادی بیادر. نمیفهمم دیگه بیادر که خبر خوش میتم یعنی چی شده؟ چی پیدا کردی؟ ما چیزی پیدا نکردیم. در یک هفته آخر به نام چنار پویراز کسی با آلمان سفر نداشته. مطمئن هستی؟ بله چندین بار ارزیابی کردم، حتی به خاطر که کاملا مطمئن شوم همراه شرکت هوایی آلمانیام گپ زدم. به نامش یک تکت است اما با طیاره بالا نشده. درست است عدنان، زنده باشی. این احسانت هیچ وقت فراموش نمیکنم. تو هم زنده باشی. مادر، باز چی میکنی؟ امرای چنار چی کردی؟ امرای او زن بیچاره چی کردی مادر؟ تو رسی پیش روی تو نمیبینی چطور؟ توبه توبه. چی شد آقا؟ ما با شما چی بدی رساندیم؟ چنار کجا؟ سرو بیچاره چی بلا آوردی برام بگو. چنار رو نمیشناسم. شما اشتباه کردین. با این نام کسی رو نمیشناسم. گفتم چنار کجاست؟ گپ بزن. اگر تو رو از بین ببرم. ما چیزی نمیفهمم. اعلام کنه. خواهش میکنم. تا که نگویی از دست ما نجات پیدا کردن نمیتونی. اعلام کنن بیادر نمیفهمم. بریم داخل موتر بشین. بریم بیا ببینم چقدر تحمل خواد کردی. بشین داخل. برو بفهمم را چی کنم. داخل بشی زنده نمیمانمت. بیدار شدی دخترم؟ چطور هستی؟ همه که چیز بخوری و دوای تام بخوری باز تا 2 روز دیگه بخیر کاملا خوب میشی. پایین شو. دانه برام میگی که چی کردین امرای از او؟ من نمیفهم درباره چی گپ میزنین آقا. با خدا قسم میخورم که نمیفهمم. با تو باور نمیکنم. اینجا بیا. تو مادرم چی گله با آب دادین؟ چی میخواین بکنین ها؟ گپ بزن اگر زنده نمیمونمت. گپ بزن. بگو چی کردین؟ این کار نکن آقا. خانم آسیا از قریه ماست. با کمک ضرورت داشتم. امرای کمکت فقط همه قدر دیگه چیز نمیفهمم. دروغ میگی. برام دروغ نگو. فهمیدی؟ گفتم دروغ نگو. بیا اینجا. برام دروغ نگو. راستشو بگو. برام دروغ میگی ها؟ راست بگو ها؟ اسناد جون برام راست بگو.
ای تکت، اینقدر پول مادرم چرا اینا رو برای تو داده؟ درست است میگم. دشمنایم در تعقیبم هستن، از اونا فرار میکنم. خانم آسیا امرایم کمک کرد، برم پول داد و تکت گرفت. دشمنای در تعقیبت هستن ها؟ میخوای که پیش از اون آمد تو رو از من ببرم؟ حالا بر آخرین بار ازت میپرسم چنار کجاست؟ خواهش میکنم این کارو نکو، برات گفتم که چیزی نمیفهمم. نمیفهمی اما طور است. خب دیگه حالا کلمه تا بخوان خیلی زنده نمیمونم، یا همینجا تو رو از پایین ببرم زنده نمیمونم. مرمی دومیدم مغزت خود خورد، هنوزم نمیگه که چی گپ هست ها؟ گپ بزن کلخم. درست است بیادر، درست است، کلشم میگم درست است. برات لباس فرمایش داده بودم دخترم. بیبی یک بار ایره تبدیل کو. حالا دیگه دخترم درست است جانم. میخوایم به دخترم زنگ بزنم. درست است جانم، البته که این کارم میکنیم، اما اول باید یگان چیز بخوری. دمت بیا دخترم ابراهیم کمک کن. حالا نه اینجا کمکتان میکنم، اما دست ساحل آمدن نمیتونم. لطفاً شلا نشین. چی شده؟ چرا یک قسم میگی دختر؟ نه که کسی تو را چیزی گفته؟ یا کسی تو را آزار داده ها؟ نه خیر، هیچ کسی چیزی نگفته. من نمیخوایم که اونجا برم. سودایت میخرم و کارهای خانه را انجام میتم، اما اونجا رفتن نمیتونم. لطفاً سرم قهر نشین اما جان، کم مرا درک کنین. البته غرورت اجازه نمیده که قسم کنی، اما با پولی که پیدا میکنی دخترم ناشکری نکن لطفا. دزدی و رهزنی خو نمیکنی، روزی حلال پیدا میکنیم جانم. خدا را شکر که لقمه حرام از گلون ما تیر نشده. بانیم دیگه احمد جان، فقط که تمام آدمای پولدار از راه حرام پول پیدا کردن. مردم کار میکنن و زحمت میکشن، ما به خاطر یک لقمه نانی کار انجام میدیم. چی کنیم دیگه؟ بعضیا همه قسم خوشبخت میباشن. بزرگای ما گفتن که قناعت در زندگی بزرگترین خزانه است. ما از حال خود شکر میکنیم. روزگار از دیگه جانم. درسته؟ تو به کارهای خود برست. از عایشه خانم کدام خبری نیست؟ نه خیر، فقط که زیر زمین رفته باشد، اما میفهمم. مطمئن باشی یک روز صحیح و سالم خواهد آمد. انشالله که بخیر و بزودی خوب شوی دختره. خداوند شما راضی باشه. شما را به زحمت ساختم. زحمت چی دخترم؟ همی که خداوند از ما راضی باشه کافیست. معلوم میشه که یک زن خوب هستی، با دزد و راهزن و انسان بد شباهت نداری. تمام شب گپ میزدی، نمیفهمم کی همراهت مشکل داره. داستان من بسیار طولانی است. اگه من از قصه کردن خسته نشم، اما خودت از شنیدنش خسته میشی. قصه از یک روز نیست، قصه 20 سال زندگی من. اما همه قدر برد میگم، تمامش به خاطری است که من از اولادم درست بسازم. اختطافم کردن کفایت نکرد، تهدیدم کردن، لط و کوبم کردن. حالا هم خواستن که من از بین ببرن. به یاد دارم که آخرین بار از کوپایی نفتیدم. بعد از اون دیگه خودت میفهمی. یعنی که عجلت نرسیده دخترم. تا که خداوند نخواهی کس جانت گرفته نمیتونه.
تو به الله خدا سپردی، کل چیزا از او خواستی. با اینکه هر کس هر پلانی که میسازه بسازه، به تو هیچ ضرر رسیده نمیشه. خداوند تقدیرت خوب نوشته کده. همراهیم کمک کن لطفا. شاید دخترم از تشویش دیوانه شده باشه، ما باید رو پیدا کنم. تو هیچ تشویش نکن. شماره دخترت برم بده، من میرم از بازار برش زنگ میزنم. همراه او گفت بزن، درست است؟ نباید کسی دیگه درباره ما بفهمه. درست است دخترم، تو هیچ تشویش نکن، اما باید به من وعده کنی وقتی که نیستم سر پا استاد نشی. باید استراحت کنی. ایران به نیت شفا بنوش. حالا به خیر خوب خواد شدی. تا وقتی که من پس میایم از جای چور نخوا. صبر کن. ایران بگیرم. حالا صحیح شد. استراحت کن. آفرین. من میرم، تو را به خداوند مسپارم. اگه امروز بازی کنی تو رو از بین میبرم. اگه مرا به خاطر سرگرم ساختن اینجا آورده باشی برات خوب نمیشه احمق. نه خیرم اینجاست. اینجا کجاست احمق؟ تو را گفتم مرا پیش چنار ببر، تو مرا سر کوه آوردی. اینجا کجاست؟ کاری که آسیا برام گفتم برو انجام دادم. باور کنین من بیگناه هستم. از خاطر یک لقمه نان این کار کردم. حالا برات نشان میتونم که به دست آوردن نان چیره میگن. آدم ولی جواب بده چنار کجاست؟ او از اینجا پایین افتاد. اشتباه شد. خودش افتاد، قسم میخورم خودش افتاد. چی؟ میخواست فرار کنه اما از اینجا افتاد. تو چی کردی احمق؟ او را از اینجا پایین انداخته. مرگ شدیدی؟ نزن که میفتم بیادر. حالا برات نشان میتونم. تو را از بین میبرم. لعنتی میکشمت. زنده نمیمانمت. مرا ببخش بیادر، مرا ببخش. ما کردم اما تو این کارو نکو. فقط کاری که گفتن انجام دادم. بلیاز خدا این کارو نکو. چی کردی ها؟ همه چیزا برام بگو. با او چی کردی؟ برام همه چیزا واضح بگو. برات میگم، تمامشو برات میگم. بلیاز خدا مرا از بین نبر. هر قدر که شکرگزاری کنم کم است. در حالی که امیدم از دست داده بودم بازم برم یک راه حل نشان دادی. خدایا مرا تنها نمان. نه سحر ما و نه دیگه اولادای من از ما دور نساز خدایا. آخرین بار اینجا آوردمش. مجبور بودم که بکشمش. اگر نه خانم آسیا مرا از بین میبرد.
گفتم صبر کو فرار نکو اما هیچ گپ ما گوش نکرد من فایر کردم باور کو اینجا افتاد شب بخیر بیادر. تو اینجا چی میکنی؟ با کدام روی پیش ما آمدی؟ راسته یک اشتباه کردم دیگه. یک اشتباه کردم. بیادری خدا نشان دادم مرا ببخش. حالا دیگه بیادر جان گپه دراز نکن. هر آدم اشتباه بخشیدن تو مربوط من نمیشه. حالی که کار غیر قانونی انجام دادی و دست با قاچاق زدی پس به محکمه میری و قاضی تصمیم خود گرفت. مانع نفس خود شدن نتونستم اما این بار آخر از قسم میخورم بنا حق قسم نخود ترگت. اگر دستگیرت نمیکردم خدا میفهمه به استانبول چندین موتر مال میآوردی. فردا اولین کاری که میکنم این است که از تو به پلیس شکایت خود کنم. حالا که به حرام دست درازی کردی جزای خودم خواهد دیدی. ما اینجا آمده که ازت معذرت بخوایم. تو چه قسم رویه میکنی؟ همین از بیادری تو ها با خاطر که اگه اشتباه کردم حالا میخوای مرا زندانی بسازی؟ اگر تو آدم میبودی این قسم یک کار خراب انجام نمیدادی. کسی که حرام بخوره حتی اگر بیادرمان باشه هرگز سرش رحم نمیکنه. فردا تو رو با دستای خود به قانون مسپارم. راسم گفتم ما اشتباه کردم. بیادرتا با خود دشمن نساز. این کاری است که شده با جز تو هیچ کسی دیگه خبر نداره. تو هم گپه دراز نکن. این موضوع را بس نکنیم درست است؟ اگر بسته نکنم چی خود کردی؟ مرام خود زدی که تو بیادر دختار میدی ها؟ راسم سر ما فشار نیا. میخوایم گپ زده این مشکل حل کنه. ما چیزی به گفتن ندارم. متوجه شدی؟ ما از گپم تیر نمیشم. حتی اگه بیادرم باشی باید جزای خودت ببینی. حالا دیگه از اینجا گم شو. نمیخوایم ببینمت. بدونی که خجالت بکشم معذرت هم میخوایم. ای کاش تو بیادرم نمی بودی. با این کارت روح پدرم آزرده ساختی. چند سال زندانی شد تا عقلت دسترت بیاید. جزای خود خواهد دیدی. باساز دیگه باساز ما با زندان نمیرون فامیلی اجازه نمیتون زندگی ما تباه کنی. راسه تو چی کردی بیادر؟ بیادر راسه خدا جزای تبته احمق. تو چنارا نمیشناختی ها؟ چه تو هم را شکاره کردی؟ خداوند 1000 بار لعنتت کنه. حرکت کن.
چناره باید پیدا کنه. حرکت کن. حالا پیش برو. بله بله نکو بیادم. پس کجاست؟ چنار کجاست؟ گفتی همینجا افتی؟ همینجا بود بیادم، همینجا افتاده بود. سر روش پر از خون بود. فکر کنم مرده. چنار مستم ترگوت کجاستی؟ تو کجاستی مستم ترگوت؟ چنار افسوس که دست تو پنچه است. اگه نه بیادر مرا نجات بده. ترگوت بیادر لطفا کمکم کو. چنار این دستمال چنار است. خدایا او زنده است. باید همین نزدیکی ها باشه. چنار او زن احمق نمرده. خدا لعنتش کنه نمرده. ما با واسه مادر چی خود گفتم. ترگوت بیادر. روز بخیر حسن بچه. خوش آمدی ظریفه مادر، چی میخواین؟ تلفن جور است، باید همیال به کسی زنگ بزنه. جور است مادر، بفرمایین. بفرما. چنار با لیاز خدا صدای تا بکش. چنار مستم ترگوت بیادره. چنار نجرسه هیچ کس به تو ضرر رسانده نمیتونه. چنار حالا دیگه خانم تلفن تا جواب بتین. مادر میفهمی از صبح تالی مرغک مقبول دوتا تخم داده. میخوای که برات پخته کنم بیارم؟ حالا نمیخوایم دخترم، بعدن باز برم. دلتان دیگه بریم. توبه ده یه وقت دیگه کی زنگ زده باشه ها؟ توبه خدایا، یادم هنوزم نرفته. فراد تو تا حال نرفتی چطور؟ چی؟ ترگوت اونجا چی میکنه ها؟ متاسف هستم خانم، مرا تعقیب کرده بود. حالا پشت چنار میگرده. راستش ما او را دفن نکرده بودم خانم. وقت هفته فکر کردم مرده ایلاش کردم. اما آبخواه ترگوت خونش پیدا کرد. حتی دستمالش هم پیدا کرد. خبر بد دارم، چنار شاید هنوزم زنده باشه. یعنی چی که نمرده فراد؟ ما برات نگفتم که او را بکش ها؟ چنار هنوز زنده است؟ تو میفهمی که چی میگی فراد؟ تو برام گفته بودی که او مرد. گفتی جسدش در جنگل دفن کردی. چطور یعنی؟ چنار هنوز نمرده؟ حسابی کارتا برام خواد دادی فراد. توانی کارتا حتما ازت میگیرم، فهمیدی؟ فرهاد به شما دروغ گفته؟ وقت از دست فرار میکده کدام جای افتیده. او هم فکر کده که مرده و پشتش ایلا کده. اگه افتیده باشه باز حتما مرده دیگه. اما او نمرده، او هفت جان است. ترگوتام دستمالش پیدا کده عروس. یک دقیقه ترگوت اونجا چی میکده؟ رفته فراده تعقیب کده.
کنجکاو شده که ما چی میکنیم. بالاش فشار آورده. ترگوت از همه چیز خبر شده. یعنی ترگوت میفهمه که ما ای کارا را کردیم؟ او خدای من، او خدای من، ما تباه شدیم. خیر باشه. انشالله که همراه سحر گپ زده بتانه. خدا میفهمه که به دخترم چی دروغایی گفتن. باور نکن دخترم، باور نکن سحرم. من از شما منصرف نمیشم. مثل پشک افجان هستی و زن احمق. هیچ نمیفهم بالاخره چی وقت خات مردی. تو کجا هستی چنار؟ مادر از او بیچاره چی میخواستی؟ او فقط میخواست اولادای خدا به دست بیاره. چرا ای کار کردی؟ چنار! چنار! چنار تو کجا هستی؟ دعا کو احمق، دعا کو که چنار زنده باشه. اگه او را چیزی شوه تو را از بین میبرم. سوار شده موتر، سوار شو. چی شد مادر؟ کسی جواب نمیده؟ حتما نمیشنون بچیم. صبر کو فکر کنم جواب داده. بله دخترم، بله. بله شما کی هستی؟ دخترم تلفون به مادرت بده. مادرم خوابیده، جواب داده نمیتونه. دخترم من به خاطر چنار زنگ زدم. همیال تلفون به مادرت بده. صدای من میشنوی دختر؟ چنار کی هست؟ اما نمیشناسه، مادرم هم نمیشناسه. نمیشناسه نوره، مطمئن هستین دخترم؟ حتما شماره اشتباه شده، معذرت میخوایم. حسن قرض ما چند لیره شده بچیم؟ هیچ قرضدار نیستی مادر. درست است، خدا ازت راضی باشه. حلال کنی درست؟ حلال باشه ظریفه مادر. اما چی شده؟ با کی زنگ میزنین؟ کدام گپ شده؟ اگه کدام چیز شده بگوین که کمکتان کنم. نه تو متوجه کارت باش. روز خوش. با شما. او خدا، حتما شماره را به یاد نداشته. به هر صورت یک بار به خود بیایه، باز میایم زنگ میزنم. دروغ؟ همراه کی گپ میزدی دخترم؟ همراه یک خاله اشتباه کرده بود. نامش نگفت؟ نه خیر نگفت. توبه درباره مادرم نباشه. بله بفرمایین. اینجا دکان است. پیشتر ظریفه مادر زنگ زده بود. حتما اشتباه کرده. پیر شده بیچاره دیگه. شما ببخشینش. درست است، فهمیدم. شاد باشین. تاجیکستان به پیش، همیشه به پیش. وطنی جان به پیش، همیشه به پیش. ملکی جانان به پیش، همیشه به پیش. حالا چی کنیم؟ وقت ترگوت بیایه برش چی بگوییم؟ بیازو بسیار عجیب رویه میکرد. ترگوت باید میفهمیدیم که تو پشت این قضیه را اعلان نمیکنی. بس از دیگه عروس، من درباره چنار فکر میکنم، تو اینجا درباره ترگوت فکر میکنی؟
حق به جان بستین مادر. از پریشانی هر چیزی گفتم میرم. تو در قصهش نشو، من یک کار میکنم. حال معلوم خوش شد که نمرده. آخرین قدرت خدا به کار انداخته، خدا به کدام جایی رسانده، اما خدا نکنه که زنده باشه. انشالله. اما امکان داره کسی او رو پیدا کرده باشه. اگه چنار زنده باشه اولین کارشی است که پیش پلیس از ما شکایت میکنه. بس است دیگه، چوب باشه روز. اگر ترگوت چنار پیدا کنه، اگر چنار درباره قدرت برش بگویه، خدایا برم صبر بده. جانو را ازش بگی. بسیار زدی استی. جانتا مثل خودت زدی است. خوب دیگه، حالا که تقاعد کردین فکر نکنم دیگه دستان بول باشین. همیشه میگفتین بعد از تقاعد به جنوب خود رفتین. هنوزم دمی فکر هستم. چند جای مد نظر گرفتیم، اما ببینم دیگه. یا روزی جوانیم بود بچیم، اما حالا دیگه پیش شدیم. در جوانی میخواستم به 4 طرف دنیا برم، اما حالی از خانه تا اینجا برام مشکل تمام میشه. به قسم نگوین استاد، ماشاءالله هنوزم جوان استید. بیازو انسان اگه پیر شوه باز خیالاتش پیر نمیشه. ایره شما با ما گفتید. یا نمی قسم میگفتم. خانم اسما خوش آمدین. خوش باشین. استاد این خانم اسماست، اسما پویراس، همکارای ماست. عارف وزدمیر، یکی از استادای مورد علاقه ما و پک در پانتونستان. خوش شدم دخترم. مام خوش شدم استاد. راستی استاد، آقا مرش چه قسم یک مسئله بود؟ یک بچه بسیار لایق. البته لیاقت بس نمیکنه. اگه با حقوق داده گرفت داری، اول باید با نفس خود عدالت کنی. عمر در این مورد هرگز مرا شرمنده نمیسازه. زنده باشین استاد. خانم اسمام تازه فارغ شده، با زودی به خاطر ماستری به انگلستان میره. ماشاءالله دخترم، آفرین به تو. کاکاش امروز بسیار کمک کرده. از لحاظ مادی و معنوی تمام ضروریاتشان برآورده ساخته. کاکای نمیخواه که از اونها دور شم، از همین خاطر اجازه رفتن نمیته. از آشناییتان بسیار خوش شدم استاد. معذرت میخوایم، ما کمی کار دارم، با اجازهتان. بفرمایید دخترم. راستی از هم یاله برات آرزوی موفقیت میکنم. یک تصمیم خوب گرفتی. اشورت خوبی. با هیچ کس اجازه ندی که مانی آرزوهای شوه. زنده باشه. ظریفه مادر. مستم دخترم، مستم. چی کدی؟ همراه سهر گپ زده تانستی برش گفتی که اینجا هستم؟ راستش تلفن یک دختر خورد جواب داد. او نواسیم است. نام تو را برش گفتم، اما او گفت که ما به نام چنار کسی را نمیشناسه. او خود مرا به نام چنار نمیشناسه، به نام آیشه میشناسه. کاش که سهر میخواستی مادر. من از کجا بفهمم دخترم؟ وقتی گفت نمیشناسید ما شلا نشدم. تو تشویش نکن، خستگیم کم رفت شود، بازم زنگ میزنم. اگه زنده باشی یا بموری بازم با ما مشکل جور میکنی، اما اگه تو هر قدر بخوایی که زنده باشی باز مام همو قدر کوشش میکنم که تو را از بین ببرم چنار. تا وقتی که آخرین نفست از تنت بیرون نکنم آرام نمیشینم. ای بار خودم تو را از بین خواد بردم و خودم دفنت خواد کردم، اما خلاص خواد شد. البته که ای کاری یک روز خلاص خواد شد چنار. زنگ زده. از تو پرسیدم کی است؟ مادرم است؟ مهم نیست آقا، باز بعدم خودم زنگ میزنم.
جواب بده تلفونه، جواب بده. گفتم بعداً برش زنگ بزن. یکی از دوستایم است. میخواه امروز صحبتای شخصی کنم. آقا مادره جواب بده، جواب بده گفتم. بلندگورم بزن. ولی تو کجاستی فرات؟ چرا موبایل جواب نمیدی؟ درگون تا حالا پیشت هست. گپ بزن انسان احمق. تو چرا چوب هستی فرات؟ خانم راستش هنوز چیز پیدا کردن نتونستیم. با پالیدنش ادامه میدیم. هنوز معلوم نیست که مرده یا زنده است؟ متاسفانه نخیر خانم. فکر کنم زنده است چون جسدش پیدا کردن نتونستیم. مادر خوب به گپایم گوش کن. کناره حتی اگه در زیر زمینم بود شود ما او را پیدا خود کردم. گپ ما فهمیدی؟ جای او قاتل بی از او زیر زمین است. فهمیدی بچه؟ تو ناق زحمت نکش. بزودی آخرین نفسهای خود خواهد داد. آتش انتقام چشمایت کور ساخته. من امرایت خوبی میکنم اما تو نمیفهمی. من کوشش میکنم که تو اشتباه کرده گناهی نکنی مادر، اما هیچ نمیفهمی. من به کمک تو ضرورت ندارم. این مشکل خودم است. گناه و ثوابشم فقط به گردن خودم است. صبر کن میای مادر، منتظرم باش. حساب تمام کارهایت دانه دانه برم خواد دادی. حدت بشناس. تو کی هستی که از من حساب میپرسی؟ از یادت رفته که من مادرت هستم؟ همراه من درست گپ بزن. موبایلم سر من قطع کرد ها؟ بیا بیا ببینم که کی از کی حساب خواد پرسید. گستاخ. دخترم صبر کن از جایت به تنهایی خسته نمیتونی. چی شده؟ کجا میخوایی بری؟ باید پیش دخترم برم. اگه مرا پیدا نتانه بسیار به تشویش خواهد شد. هنوز خوب نشدی دخترم. با این حالت چطور اونجا خود رفتی؟ دخترت فرار نمیکنه. صبر داشته باش. حتی نمیفهمه که خوب هستم یا نه. چند روز میشه که مرا میپاله. بسیار پریشان است. اجازه بده که پیش دخترم برم. بیبی به مشکل ساد شدن میتونی. اگر را بری ضعف خواهد کردی. حالا دیگه زد نکن. استراحت کن دخترم. حالا من مجبور هستم که برم مادر. باید خودم به دخترم برسانم. دخترم گپ مرا گوش کن. درا ضعف خواهد کردی. شهر دور است. حتی تا بازار رفتن نمیتونی جانم. من میخواستم برم اما تا وقتی که برگردم هوا تاریک است. وعدم میکن فردا رفته دختر پیدا میکنیم. آفرین دختر مقبولم. کم و آرام باش. باید استراحت کنی. درست است اما فردا پیشش میری وعده کردنی؟ وعده است. حال تو استراحت کن. مام دوای تبرت میارم. حالا دخترم استراحت کن دخترم. اسما چی شده؟ از ما قهر هستی؟ نه که به خاطر گپایی که با استاد گفتم قهر شدی دختر. بیبی اگه شرمیده باشی باز. چرا باید بشرمم؟ ما ها کدام کاری نکردیم. شرمندم نیستم. خدا را شکر تا امروز به زحمت خود به اینجا رسیدی. پس ما غلط درک کردیم ها؟ وقت درباره کاکایت گفتم فکر کنم که کم قهر شدی و خدا حقی رو نتوانی ساز کردی جانم. اگه متوجه باشی گپ خودت کلان ساختی. دستم من عذاب وجدان ندارم، اما فکر نمی کنم ضرور باشه در مقابل بیگانه موضوعات خانوادگی ما را به نمایش بانی اپک.
برات متاسف هستم اسما. تو گپایی میزنی که من فقط کدام گناهی انجام داده باشم. نمیفهم چرا قسم یک عمل نشان دادی جانم. بسیار بد است به خدا. زیاده روی نکن. آیا ما کار غلط کردیم اما ترس؟ تو واقعا مرا غلط درک کردی. من نمیخواستم که تو را جگرخون بسازم، اما میخواستم که من صفات تو را بکنم جانم. دروغ نگفتی. تو از برکت کاکایت به اینجا نرسیدی. ها بگو. راست میگی. اقا کاکای مرگ صدا کردن نمیتونم، اما تیر از یاد نبر. اما ما فقط به کمک کاکای به اینجا نرسیدیم. پک وقتی دیگر آسا تیری میکردن بعد شفاخانه 6 درس میخواندم، فقط که بار دوشو کاکای نباشم تمام دانشگاه را به بورسیه خواندم. و تا اوقات بیکاری سنفیای خود درس دادم و خرج خود به دست آوردم. یعنی باید برات بگویم که مثلا بعضی ها اقدر زندگی راحت نداشتم. پک خانم با گفتن بعضی ها منظورت من هستم؟ یعنی تو امروز فقط خوردیم و خوابیدیم اما ترس؟ سلام. میخواستم میره برات بدم، اما فکر کردم که فرصت نمیشه. از این خاطر حالا برات میتونش. بفرما. چی است؟ میشه بازش کرده ببینین. خیرت باشه، لیکن کدام روز خاص است و من خبر ندارم. چی آوردی برام؟ خب یک چیز است که بالاخره به دست خاطر آوردی. خواستم قبل از همه مایره براتون تحفه بدم و براتون یادگار باشه و هم از نگاه مسلکی تشویقتان کنم. بسیار زیاد تشکر عمر. در زندگی می قسم تحفه برام کسی نآورده بود. واقعا برام خاصه. اگر دوینده وکیل شدم وعده میکنم این سر میز خود ماندم. عمر جان خوش شدم که خوشتان آمد. با خوبی استفاده کنه. عمر جان فکر بسیار خوبه کردی، اما کاش به انگلیسی نوشته میکردی. میفهمی که وقتی که اسما به انگلستان بره باز اینجا خوشش بیه و پس به ترکیه نیایه. ما باور دارم که اسما حتما به کشور خود برمیگرده. البته که دوباره پس میایم. دور بودن از کسایی که دوستشان دارم با فامیلم هیچ امکان نداره. مادر جان چی شده عروس؟ قبل از آمدن ترگوت قصد داری که از خانه فرار کنی؟ نه خیر مادر جان، اگر چنار زنده باشه باز حتما پیش خانم مدیه رفته یک بار اونجا را میبینم. درست است، برو اما زود بیا. درست است مادر جان، من حالا میرم براتان خبر میدم. درست است. پایین شو احمق. با خاطره که چنار از اونجا پایین انداختی باید تو را میکشتم، اما ارزش نداری که دست ما به خونت آلوده کنم. ترگوت؟ ترگوت؟ بله ترگوت هستم. اول مادرم بعدن تو برم حساب خواد دادی. اما ترگوت جان من چوب باش دیگه، برم یک دروغ نگو. بیا دیگه بریم. گله نکو بیادر. وای جزای لعنتی را خودت بده. بیاد تو با کشتن و قتل عادت داری. دست پایتا میبوسم خانم، لطفا مرا ببخش. شما را شرمنده ساختم، متوجه اشتباهاتم هستم، اما چی میشه مرا ببخش. توف نکو سرم. تو احمق خو لیاقت همی توف کردنم نداری فهمیدی؟ ما جان کسی را فقط به خاطر انتقام ناموس خود میگیریم. حالا از پیش چشمم گم شو، بار دیگه هرگز نمیخوایم ببینمت. دعا کو مادر، دعا کو که چنار نمرده باشه. اونی مراتت نمیکنم. همچنان تو را زحل جزای اردوتانه باز خواد دادم. چی خود کردی ها؟ مرا میکشی؟ یا به زندان مندازی؟ مادر با لیاز خدا عقلت از دست دادی. چطور قسم یک کار انجام دادی؟ اون مار زهری مستحق همی بود. او زن بچه یک دانه ما از بین برد. فرض کنیم که از بین برده، او خب 20 سال زندانی بود. ای بس نمیکنه؟ هیچ بس نمیکنه. اگه 1000 سال زندانیان باشه بس نمیکنه. و جای
ای که از من حساب بپرسی اول از وجدان خود حساب بپرس. چطور میتونی خون بیادرت در زمین بانی بی غیرت؟ تو اگه مثل آدم کار لازمه انجام میدادی، نه مادرت نه خانمت در این قضیه دخیل میشدن. فهمیدی؟ انتقام چشمایت کور ساخته. امروی خود ما را با آتش خال انداختی. ما رفتم دیدم اما جسدش پیدا نکردم. کنار اگه زنده باشه و شکایت کنه، اگه با پلیس گزارش بده چی؟ مطابق عمرت در زندان سپری خواد کردی. وقتی خواستی کی کار کنی عاقبتش فکر کردی؟ همگی ما را با آتش مندازی، همگی ما را. فردا صبح به خاطر زنگ زدن میری همه تو نیستی. اگه او حرکت کنه باز تا چاشت اینجا خاط رسید. پشت ما خاط آمد. فردا شب همراه دخترم سپری میکنم. انشالله دخترم، تا فردا خداوند خیر پیش بیاره. بیبی خدا زیاد ناراحت نذار. حالا بخواب و استراحت کن. برات خواب راحت میخوایم. با تو در هر دو صورتش میمونم. چی در اینجا جان من بگیری، چی که تا بگیرم و برو. چی فرق میکنم مادر؟ هر جایی که اولادم نباشه با من قبرستان خود بود. دیگه کدام چاره نداری. ناخدای قدر خسته نساز شناد. برای چند روز فرصت میشن تا که تصمیمت بگیری همینجا میباشی. من از اولادم منصرف نمیشم آسیا مادر. گپ ناشیریدی منصرف نمیشم. مرا هر قدر پیجا نگاه کنی بازه و تصمیمی منصرف نمیشم. خداوند بزرگ هست. اگر تو کینه و نفرت داری ما با خداوند باور دارم. هر کاری که کنی مرا از اولادم دوست ساخته نمیتونی. خداوند این اجازه را نخواد داد. بله آسیا مادر، به خاطر اولادم تحمل کردم. خداوند مرا به اولادم بخشید. به هر قیمتی که شوه با بار آخر اولادم داغوش میگیرم. چی شده دخترم؟ چی تو میخوایی؟ توبه حتما بازم خواب میبینه. درو حالا دخترم بیا دیگه. هیچ خوش ندارم. نه خیر دخترم، غذای مامی است. ماشاءالله مادرت خوب بسیار لایقت غذا آماده کردن نمیتونن. از دست من فقط هم قدرش. اگر به دست مادرت میبود باید گوشتم میخوابیدیم. خب تو میخواره خوش ندارم. درو حالا دخترم بیا دیگه. نوش جانت یک دانه. اگر میخوایی همیشه بر تو آماده میکنم. آهای عروض خودم میشه که کباب بخوریم. بیخی خسته شدم به خدا. تو خو میفهمی که این غذای دلخواهیم است مادر؟ البته که میفهمم. در طفولیت بسیار دوست داشتی. هر وقتی که آماده میکردم مثل درود آسمانا پرواز میکردی. هنوزم مثل دیروز به یادم است. حالا دیگه جانب. هوپا بخو. خوب هستی زندگی؟ خوب هستم.
کمه در فکر رفتم. اما تو رست از وقت که چشتی همراه نان بازی میکنی. از این کارت خوشت آمد؟ این طفلم طرف تو رفته، به خاطر تو گشنمم. گشنه نمیمونم مادر، تشویش نکن. من برش غذای دلخواهش آماده میکنم. با زحمت میشی اگر آشپزخانه را بلد باشی. نوش جانتان. توبه شماری بیگانه است. اما خالایشه ای از این خالایشه نجات نیافتم به خدا. شما را اشتباه کردین، مهم نیست. شب بخیر. بس از دیگه سحر، ما از این موضوع خاله عایشه خسته شده. بهتر است که به خود بیایی. او پولا را گرفته و به همیشه از اینجا فرار کرده. او دیگه اصلا در قصه شما نیست. چرا ایره نمیفهمی؟ او کسی نیست که به پول اهمیت بده. مطمئن هستم کدام گپ شده. میفهمم دوباره میایه باز همه چیز براتون ثابت خود شد. دیگه کافی سحر، ما دیگه خسته شدیم. سحر بس است، ایره به ما بده. چی میکنی؟ به من بدیش. روزا میشه که به خاطر او از این موبایل یک ثانیه دور نمیشی. موبایل برات نمیتون. به من بده، شاید خالایش زنگ بزنه. نه بگی حالا برات زنگ بزن. تو چی میکنی؟ آفرین بچیم، کار خوبه کردی. بیاد مستحقمی بود. داخل آمده میتنا. بیا خیرت باشه خانم اسما. دی وقت شب که پیش ما آمدی باز حتما از رفتن به انگلستان منصرف شدی، اما تو نیست؟ اگه بازی گپا را شروع کنیم از اینجا میرم چطور؟ خب درست است. بیا بیشی چیزی نمیگم. بیا. به خاطر همی ساد با قدر نمیشه چطور جان. این همون ساعت است که به خاطر شمروی قدرت گفتگو کردی. با پول چند ما ماشتی را خریدی؟ نه خیر جانم، ایره رئیسم برام توفه داده. اوه پس معلومه رئیست از پیشت راضی. نه خیر، راضی چی جانم؟ دفعه قبل به دفتر ناوقت رفتم، باز رئیسم برام ساعت خود کشید و داد، گفت که دیگه ناوقت نبیایی. فهمیده شد؟ یعنی دیگه توفه نمیشه. تی رئیس تانه بیبی نه وقت قهر برات ساعت توفه داده. اگه خوش باشه برات خانه خود خرید. برات گفته باشم در زمانه پیدا کردن این قسم رئیس بسیار مشکل است. چطور؟ ترگوت جان میشه چند دقیقه گپ بزنیم؟ از اینجا برو زحل، میخوایم تنها باشم. زندگیم میفهمم سرم قهر استی، اما به خاطر چنار نباید هم دیگره. پس دیگه زحل پس هست. یک بارم که شده چوب باش، بگو که حق به جانب نیستم. یک بارم بگو ما بدی کردیم. اما زندگی میفهمی میفهمم زحل، تو همه چیزا به خاطر خوبی ما انجام دادی، به خاطر خوشی ما همه ای کارا را انجام دادی. اما خوشی ما چرا همیشه به بدبختی دیگرها وابسته است؟ چرا به خاطر خوشی ما دیگرها باید جگرخون شوند؟ بیازو در وقتش ما زندگی اونا را تباه ساختیم، حالا چرا پشت اونا را اعلان نمیکنی؟ من نمیفهم چرا رسیدن او به اولادایش تو را قدر ناراحت میسازد زحل. بس از دیگه ترگوت، بازم مرا مقصر فکر میکنی؟ تمام اینا به خاطر چنار است. تو رفته برش یک عالم پول پیشنهاد کردی. آسیا مادر به خاطر او تکت گرفت، گفت از اینجا برو، و به خاطر که دست خدا به خونش آلوده نکنه برش عذر کرد. اما بسیار میبخشیده ای همه من گناه ندارم. تمام اینا گناه چنار است. چنار خودش خدا تبا ساخت. بهتر است مرا مقصر فکر نکنی و از این کار منصرف شوی. دعا که کوره چیزی نشده باشه. اگر نه هیچ کدامتون رو نمیبخشم. ترگوت جان، تو
واقعا باور داری که او هنوزم زنده است؟ هم مرمی خورده هم افتیده. به نظرت زنده مانده میتونه؟ دیگه قبول کو که چنار مرده. این موضوع به همیشه بسته شد ترگوت. از اینجا گم شو، گم شو، برو شو، برو. بار آخرم اینجا آمد. گفتم فایر میکنم. اگر نه خانم آسیا مرا میکن. گفتم صبر کن، استاد شو، اما گفتم گوش نکرد. بالایش فایر کردم. بعد او از اینجا پایین افتاد. خدایا تو رحم کو که چنار نمورده باشه. ما با این عذاب وجدان زندگی کردن نمیتونم. یک گناه دیگر رو به گردن گرفتن نمیتونم. خدایا نگهدار چنار خودت باش. روزها و شبایم با غم سپری میشه خدایا. از این وضعیتم شکایت نمیکنم. بدون تو کسی را ندارم، هیچ سرپناهی ندارم. از عاجزی خود پیش تو اعتراف میکنم. لطفاً من از رحمتت بی نصیب نساز. خدا را شکر تبشم پایین آمده. صبح بخیر دخترم. بیبی تبتم پایین آمده. دیگه خوب میشی بخیر. به دخترم زنگ میزنی همه تو نیست؟ البته که زنگ میزنم، اما اول برای یک صبحانه مزدار آماده میکنم، باز میرم. درسته؟ خدا میفهمه که دخترم چقدر ناراحت شده باشه. شاید فکر کرده که ما ایلاشون کردیم و رفتیم. ما نرفتیم دخترم، شما را ایلا نکردیم. تا وقتی که زنده هستم قسم میخورم که شما را هیچ وقت ایلا نمیکنم. مادر جان، کل شب نخوابیدین؟ ما میخواستم که برم، از این خاطر پیشتان آمدم. دیروز رفتن نتانستم. یک بار امرای سحر و خانماد یک گپ بزنم، ببینم که از چی چیزا خبر دارن. برو، اما هیچ کس نباید خبر شود. اصلا تشویش نکنین. بدون اینکه کسی چیزی را بفهمه ازشان معلومات میگیرم. سلام علیکم. علیکم سلام بچیم. بفرمایید. من خانه سالمندان کار دارم کاکا. آدرس یک چند قدم پیش برو بچیم. دست راست کوچه اول میای، خانه سمت چپ. خیرت باشه. چی کار داشتی محترم؟ چیزی گپ نیست کاکا جان، خسته نباشید. روز بخیر اما جان. ما و سیبل چند دقیقه بیرون میریم. اگر به چیزی ضرورت دارین باز بگوین که بیارم. درست از دختره. دو خلاص شده. روغنم بسیار کم مانده. این نارا گرفته بیا. اینه بگی
بگی دخترم؟ زیاد ناوقت نکنی. درسته زود میایم. روز بخیر خانم مدیه جان. در خانه خسته شدم. خواستم اینجا آمده کم امرایت قصه کنم و همچنان از این بولانیای مزه‌دارت بخورم. بسیار خوب. میفهمم که زنوشیه رستی، اما یک گپا نمیفهمی. ما چنار نیستم خانم زحل. فکر میکنی دلیل ای که دیسه به وقت اینجا آمدی واقعا پریشان هستی را نمیفهمم. تو خودت چی فکر کردی ها؟ خب دیگه من میرم دخترم. از بازار چیزی میخوایی؟ هیچ تشویش نکن. بعد دخترت زنگ میزنم. تو کم استراحت کن که خوب شوی. وقتی دخترت پیشت بیاید تو رای قسم نبینه. اینجا دوای تا ماندیم. سر وقتش بخود درست از قندیم و خدا مسپارمت. درست است. خدا حضرت رسی باشه. از تو هم دخترم. من نفهمیدم که درباره چی گپ میزنید خانم مدیه. ما فکر میکنم بسیار خوب میفهمی که درباره چی گپ میزنم. خب ما به خاطر چی آمدیم؟ شما میگین که چنار مورد ترک کرده رفته. از گرفتن گناه کسب گردنم به خداوند پناه میبرم، اما خدا خودش میفهمه که تو دایی همه دست داری. شما چی میگین جانم؟ ما به خاطر ای که نمیفهمم چنار کجاست آمدیم از شما بپرسم. قسمی که گفتم ما به گپای تو باور ندارم. بانندگی خانم مدیه جان، شما مرا رسما دشمنتان میگین. استغفر الله. دشمنی، کینه و نفرت در شرف ما نیست، خدا را شکر. اما یکی که دوست ماست و کی دشمن وقتی چنار پیدا شوه معلوم خواهد شد. بازو وقت هر کس حساب کارایش خواد داد. از این خاطر بهتر است که بسیار متوجه خود باشی. فهمیدی؟ اما شما قسم گپ زده به من تهمت میزنین خانم. چنار یگانه دوستم است. سحرم دختر ایورم است. شما 2 روز میشه که اونا را میشناسین، اما من سالها میشه که از اونا حمایت میکنم، دوستشان دارم. سلام علیکم. علیکم سلام. بفرمایین. خوش آمدین. لطفاً خدا به زحمت نسازین. بفرمایید. خواهش میکنم. بفرمایید. ما یک نفرم میپالم، به خاطر او اینجا آمدیم. اگه چای صبح نخوردی بفرمام رای ما بخو بچیم. در قریه کسی را میپالی چطور؟ نه خیر از قریه نیست. یکی از اقارب ما گم شده. از چند نفر پرسیدم، گفتن او را در نزدیک تپه آیوان دیدن. شاید کسی از اهالی قریه او را در خانه خود برده باشه، یا شاید هم شما قسم یک شخص دیده باشین. چطور؟ میشه نشانی هایش برم بگویی؟ بگو مرد است، زن است، چی است؟ به نظر چند ساله باشه؟ 44 یا 45 ساله است. خانم است. قدش متوسط است. رنگ گندمی داره. نه با این مشخصات هیچ کس ندیدیم بچه. اینجا یک قریه بسیار خورده است. مطمئن باشه که کدام بیگانه اینجا بیایه خبرش به ما حتما میرسه بچه. راستی در داخل جنگل چند خانیدگان است اونجا رام دیدی بچه؟ راستش پیدا کردن نتونستم بچه. از تپه طرف قریه نیا برو، نزدیک به جنگل پیداش میکنی. چند فامیل اونجا زندگی میکنن، ازشان بپرس، اگه دیده باشن برات میگن بچه. درست است. بسیار تشکر. زنده باشین. اشتهای خوب براتان میکنم. زنده باشی. گپای من خلاص شد خانم زحل. حالا دیگه بخیر بری. دیگه کوشش نکنی که به این طرف ها بیایی. فهمیدی خانم؟ فقط که من به خاطر قصه کردن آمده بودم. از غم چنار یک بار خلاص شوم، باز شما مرا حتی دیده نخواستانستی. به هر صورت حداقل خب فهمیدم که از چنار خبر نداره.
سحر کجا باشه؟ بفرمایید. چه خدر شد؟ 50 لیره آقا. خداوند برات خیر بده. ما یک خانم میپالم، شاید در مورد شنیده باشین. یک خانم 44 یا 45 ساله با قد متوسط. قسم یک شخص ندیدین یا در موردش نشنیدین آقا؟ او آدم به وجدان که دختره به این حالت رسانده همیست. این کارش کافی نبود که حال پشتش میگرده. نه خیر من ندیدیم آقا. بیازو اگه میامد من حتما خبر میشدم. ظریف ما در کجا بخیر؟ نمیخوای زنگ بزنی؟ نه من بعداً میایم، تو متوجه کارت باش. خسته نباش. زنده باشه. نمیفهمم خانم ظریفه چی کده باشه. امروز سحر گپ زده یا نه؟ دختر یک دانیم دوباره با هم خاطر رسیدیم. مادر شما را اعلان نمیکنه. شما تمام دنیای ما هستین. شما دلیل زندگی ما هستین. بازم در آغوش میگیرم ایتان. خدایا تو برم صبر بده. اگر دیوانه خود شدم. سلام علیکم، خوب هستین؟ من یک خانم میپالم، تقریبا 40-45 ساله هسته. خسته نباشی خاله. خوش آمدی بچه. تو را شناخته نتانستم. از کدام قریه هستی؟ من یک خانم میپالم خاله، دمی طرف ها دیدنش. شاید خودتم دیده باشیش. خب بگو تو کی را میپالی بچه ها؟ یک خانم قد متوسط که حدود 44 یا 45 ساله است. شما ندیدین؟ نه خیر بچه. بیازوم از خانه بیرون نمیشم. در کجا ببینمش؟ کی را میپالی؟ خیرت باشه انشالله. زنده باشی خاله. روز بخیر. سلام علیکم کاکا. ما یکی از اقارب ما میپالم. شما ندیدنش؟ ترگوت بیدر. خدایا نه که من خوب میبینم.
یک خانم از قد متوسط دارم. ترگوت بیدر. زنده باشی کاکا. خدای هزار بار شکرت. ترگوت بیدر. اینجا هستم ترگوت بیدر. اینجا هستم. اونا خانه نیستن بچه. بیشتر صاحبش به بازار رفت. زنده باشی خاله. ترگوت بیدر. اینجا هستم نرو. خواهش میکنم نرو. مرا دارو نمان. تو کجاستی چنار؟ نیک زمین باز شده و تو در بینش رفتی. نه خیر قسم نمیشه. حداقل پیش سحر برم برش بگویم مادرش او را اعلان نکرده. زن بیچاره به خاطر من قاتل شناخته شد. اما ای بار اجازه نمیتم که از اولادای جدا شوی چنار. ای بار اجازه نمیتم. و زمین افتاد. اقدر خراب نشده اما روشن نمیشه. خواهری کاملا خراب شده. تمام پرزهایش باید تبدیل کنین. ارزش نداره که سرش مصرف کنین. خیر از شما بازم کوشش کنین. شاید جور شد. درست است کوشش میکنم. لازم نیست وقتی میبردن پولش بده. درست است. موفق باشید. تشکر. ما آمدم دخترم. ما برات نگفتم که از جایت نخیز. دخترم چشمایت باز کن. ترگوت بیدر. لطفا نرو. ما برات نگفتم که باید استراحت کنی. چرا گپ ما قبول نکردی؟ تو قدر توان نداری که حرکت کنی جانم. به دخترم زنگ زده تونستی؟ زنگ زدم اما تلفنش خاموش بود دخترم. جیگرخون نباش. من بازم زنگ میزنم. شناری یک گپ برات میگم اما وعده کو که نمیترسی. در دکان یک نفر در مورد تو میپرسی. فکر کنم همون نفر بود که تعقیبت میکرد. اما نترس من برای چیزی نگفتم. ترگوت بیدر. اوی برم است. نه تعقیب من نیست. تو به این بدشانسی را ببین. من نفهمیدم. از دو فرار کردم. اگر میفهمیدم ایورت از دستش گرفتم یا آوردمش. اینجا آمد. صدایش کردم اما صدای من نشنید. ناراحت نشو. دوباره خود آمد. نمیایم. در مورد ما پرسید و رفت. دیگه هرگز اینجا نمیایم.
اگر نتانسته تو را ببینه حتما رضای خدا ده همی بوده. اگر لازم می بود صدای تا بشنوه حتی از زیر 7 طبقه زمین هم میشنید. ده هر شهری یک خیر نهفته است. خدا ناراحت نساز. ایران شدم. مادرت خوب باز آمد. صبر کو. آمدم. بیاد فکرت خود از سرت نیست. کلی ها یادت رفت. کار نریمان چی هست دیگه؟ درست از دخترم باز میکنم. آمدم. خانم زال مرا تعجب ساختین. بفرمایین. من فکر کردم سحر آمده که قسم میگفتم. بفرمایین. سحر کجا رفته؟ به خاطر جور کردن موبایلش رفته. خالایشه گفته میرفت. ارجمندم سرش قاشد موبایلش به دیوار زد. وام که از خواب بیدار شد موبایلش گرفته رفت که جور کنه. ارجمند حق به جانب است. سحر در این مورد کم مبالغه میکنه. قربان زبانه. بله زیاده روی میکنه. به خودش هم معیف است. گناه داره بیچاره. هر روز گریه میکنه. یک لحظه مشکاش استاد نمیشه. به هر صورت یک چند دقیقه منتظر باشین. حالا سحر خاطر. نه خیر ما داخل نمیایم. بیازا در آرایشگاه نوبت گرفتیم. خواستم سحر ببینم. چی میگی جانم؟ امکان نداره. داره. از آمدن ما برش خبر بده. قسم آمدنت اصلا در حساب نیست. به قهوه نوشیدن بیاین تا با هم قصه کنیم. توبه این هم بسیار عجیب است. چرا میایی که پس میری خانم زال ها؟ اگر 2 دقیقه میشی باش چیز خود همه شد. توبه. بسیار خوب است. موبایل شکسته وام هر لحظه گریه میکنه. یعنی از هیچ چیز خبر نداره. چنارا انشالله در اونجا لاشخورا خورده باشه تا ازش نجات پیدا کنیم. بالاخره تنها گیرت کردم. خسته نباشی عمر جان. کارخونه داری؟ نه خیر. چی شده؟ دوست ما را به محفل سالگرهش دعوت کرده. خواستم تو را همراهیم ببرم. زیاد میخواستم اما با خانم اسما وعده دادیم. توبه چه قسم وعده؟ قبل از رفتن به انگلستان چندانه کتاب میخره. کتابا را ما برش انتخاب کردیم. با هم رفته اونا را میگیریم. خانم اسما اومدن. به خاطر کتاب چرا باید عجله کنیم؟ ما آماده هستم. میشه که بریم قمر؟ درست است خانم اسما. ما منتظر شما بودم. اپک جان معذرت میخوایم. از طرف ما هم با دوست تولدش تبریکی بده. براتون وقت خوش میخوایم. اینجا بسیار مقبول است. قبلا اینجا نامده بودم. لیسا در دکان شما آمده بود. تو را در حالت کار کردن دیده. آمده بود. تصادف است دیگه. بعد از مدت ها خواستم که همراه امیم کار کنم که متاسفانه نیسا مرا دید. میبینم که وقت گپه برات رسانده. تو چی میگی؟ مچومی قسم نیست. نه خیر همه قسم است. خدا میفهمه سرم چقدر ریشخندیام کرده باشه. دمه دیوانگی نکن. نیسا قسم یک دختر نیست. فقط تو را در حالت کار کردن دیده تعجب کرده بود بس. چرا باید تعجب کنه؟ کار کردن شرم است جانم. نه خیر چرا شرم باشه؟ نکو دیگه. قسم خفه نباش. چیز بعد خو نگفت. فقط گفت دمت دیدم بس. از ما قهر هستی؟ نه خیر چرا باید قهر باشم؟ فقط از اینجا خسته شدیم. یه جای دیگه بریم بهتر است. بسیار خوب. قدرت آماده خدمت است. میبخشین بیادر. اما صاحب ما را بیارین. خدا حضرت رسی باشه مادر. زنده باشی. من خوب هستم مادر. اما هرچی زودتر باید به دخترم برسم. زنگ زدم اما تلفنش خاموش بود. گپ زدن نتونستیم. بسیار جگرخون شده باشه. بسیار گریه کرده باشه. من میفهمم. البته که جگرخون میشه اولادت است. تو کدام اقارب دیگه نداری دخترم؟ شاید با او تماس گرفته بتونم. هدیه خواهرم است. اما درست است. خب شمارش برم نوشته که زنگ بزنم. از یاد ندارم. درست است قندم درست است. پس کمه باید صبر کنی.
حالا که خداوند جانت ازت نگرفته اولادایت برات حتما میرسونه. انشالله مادر جان. ظریفه ما هستم خواهر. نه ترس، همسایه است. آمدم. خوارو جان، در موردی خانم یک نفر ازم پرسید. یک آدم بسیار شیک بود، اما فهمیده نتونستم که آدم خوب است یا خراب. ترگوت بیدارم، او ایورم است. خب او آدم خوب است؟ نمیفهمم. اما ترگوت به کسی ضرر نمیرسانه. اما این نمیفهمم که چرا آمده. ما حیران ماندیم که به کی اعتماد کنم. کاکا جان، چطور هستی دخترم؟ چطور باشم کاکا جان؟ مثل سابق تلفنم خراب شده بود و را به انجینیر بردم. خیرت باشه. نیک از مادرم کدام خبری شده؟ میشه که خانه بریم کمی گپ بزنیم؟ بله دخترم بریم. شکر هیچ کس از این چیز خبر نداره. او هدی احمقم رسما مرا اخطار داد. گفت خبر دارم که کدام بلایی سرش آوردین. اگه نیچنار اولادای خدا الا کده هیچ جایی نمیره. ارجمندم سر سحر قرار شده موبایلش به دیوار زده. اما واقعا مستحقم بوده. بسیار گریه میکده. فقط که دایی همه مدت چنار برش مادری کده. کسایی که چشم برای او مار هستن در زودترین فرصت خبر مرگش خواهد شنیدن انشالله. آمین مادر جان، انشالله. بفرمایین کاکا جان، بشینین. بگوین چی شده؟ نیگه کدام خبر بده است؟ خوش آمدین آقا ترگون. امروز خانم زحلم آمده بود در مورد سحر پرسید. دخترم حالا به تشویش شدم کاکایتم آمده مشکل خونه است. نمیفهمم مادر، هنوزم رای کاکایم گپ نزدیم. ارجمند کجاست؟ شما او رو ندیدین؟ ارجمند در شرکت است، نامده. خدا را شکر. درست است. میفهمین که دست ما تنگ است. تنها معاشت قوتی ما کفایت نمیکنه. مادر فعلا وقت می گپا هست. بیبی کاکا ترگوتم آمده. چطور هستی؟ خوب هستم کاکا جان. امروز پیش گکم شادی میکنم. کاکا بهتر است داخل گپ بزنیم. خیر باشه دخترم، من بیگانه هستم. یک دونیم تو اون بارامی ده همینجا بازی کو. درست است؟ حالا کاکا جان. نخیر اینا خو کدام چیزی را از ما پت میکنن. حالا ما هم خبر میشم. برای چای آمده کردی مادر؟ بونش که سرد میشه. با تو هم کلچه بیارم جانم؟ لازم نیست، مگوشنه نیست. آی بانده که با دوتا کلچه خواه کسی سیر نمیشه. فهمیدی؟ گفتم نمیخوایم. حالا تو به کارت برس. خب درست است. این سحر زنگ زده. بله سحر جان. ما هستم خانم زهر. سحر آمد، گفت که ما باید امرای کاکایم در اتاق به تنهایی گپ بزنم. داخل اتاق رفتن. ترگوت اونجاست؟ درباره چی گپ میزنن؟ نمیفهمم به خدا. به ما چیزی نگفتن. شما هم در مورد سحر پرسیدین، ما برتن گفتم. یکی چی میگن به ما مربوط نمیشه. اما اگه میخواید گپایشو نگوش کنم فقط به خاطر شما. اگه فردا کارم بند شوه با شما برام انجام بدید. نخیر اشکنی گوش نکنی، به تو مربوط نمیشه. یعنی اگه خبر شون بسیار بد میشه. خودتان میفهمین جانم. و ما مهم نیست که چی میگن. درست است. خوب است. روزتان بخیر. توبه زحاله که من میشناسم بسیار چاله بود که هر چیز بفهمم. حالا دفعتا نیره چی شد؟ اینا با هم چیز میگفتن. یک بار خانمش میه، یک بار خودش نیگه با هم دعوا کردن. حالا میترسه که من از همه چیز خبر نشم. نخیر این فرصت از دست نمیتم.
ما باید حالا اصل گپا بفهمو. چرا باید اونجا بره؟ ترگوت میخواد چی کنه مادر؟ بجایی که خودش انتقام خون بیادرش هم میگرفت فریبه. اون مار لعنتی را خوردیدی؟ حال پیشه سحر رفته تا به ما خیانت کنه. توی کارایش میبینی هر روز. افسوس به زحمتایی که به خاطرش کشیدم. افسوس به او. دیگه وقتش رسیده که به ترگوت حدش نشان بدم. خب شما چی میکنین؟ نریمان دیسن آمده گپ مردم گوش میکنی. حداقل یک چیزی را بشنو که داینده با درد ارجمند بخوره. اینا با هم چی میگن؟ این چیز شنیده نمیشه. خیرت باشه کاکا جان، میخواین برام چی بگویی؟ سحر جان بیبی دخترم، میفهم که روزای بعدی را سپری میکنی. ما برات یک وعده دادیم تا آخرشم با این وعده استاد هستم. به خاطر مادرت هر کاری لازم باشه انجام میدم. در مورد مادرم چیزی میفهمین؟ هر چیزی میخواین بگوین لطفاً برام واضح بگوین. بگوین کاکا جان بگوین. بیازو مادرم با رفتنش مرام از بین برد. بعد از این هیچ چیز مرا بیشتر از این رنجانده نمیتونه. چطور است؟ در آلمان زندگیش خوب میگذره؟ از اولاد خود منصرف شده زندگی خود جور کرده. هموته نیست کاکا جان؟ به خاطر گفتن همینا اینجا بدین. سحر دخترم میشه برام یک گلاس آب بیاری؟ حلقم خشک شده. میارم کاکا جان. شما هم حق به جانه بستین. گپ زدن با کسی که مادرش علاج کرده باشه آسان نیست. میفهمم اقدر شما جیگر خون هستین، اما مادرم وقت رفتن حتی یک بارم درباره ما فکر نکرد. مادر چی میکنی اینجا؟ گپای ما را گوش میکردی؟ توبه خدایا. میخواستم بپرسم چای قهوه مینوشین یعنی میخواستم دروازه را تک تک کنم که خودت باز کردی. لازم نیست، زحمت نکش. تو برو تلویزیون ببین. اگه چیز لازم شد خودم میگیرم. درست از دخترم خودت میفهمی. مادر جان شاید بنا حق شک میکنیم. شاید ترگوت فقط خواسته احوالش بگیره چون میفهمه که او بسیار جیگرخون است. شاید خواسته تسلی بتشه. امکان داره. خب تو خودت به این گپایت باور میکنی هر روز؟ چی بفهمم مادر جان؟ شاید خواسته ازش بپرسه که از چنار خبر داره یا نداره. تو اما تو فکر کن. دعا کن که چند دقیقه بعد همراه پلیس پشت دروازه نیاین زحل. خدا نکنه مادر جان ترگوت ای کاره نمیکنه. هر قدره که سرم قهر باشه نه به سحر و نه به پلیس به هیچ کسی چیز نمیگه. او به شما و به من ضرر رسانده میتونه. به خاطر چنار بیازو خانواده خود فدا میکنه. بعد از این باید همین توقع ازش داشته باشین. این قسم چیزا را به فکرتان نبیارین. آرام باشین. من امروز گپ میزنم. خدایا لطفاً برام یک راه نشان بده. از یک طرف مادرم، از طرف دیگه چنار و سحر بیچاره. اگه به یکش کمک کنم دیگه چه تو کنم؟ من این کارا بدونی که کسی تباشه و چطور حل خواد ساختم. باید یک راه مناسب پیدا کرده به سحر همه چیز بگویم. وقت دید که ما زنگ زدیم قطع کرد. خدا میفهمه به سحر چی میگه. بهتر از قبل از اینکه گپ از گپ بشه و خدا برسانم. ترگوت به وجدان خود تسلیم شده. همه ما را تباه ساختی. گیرین کاکا جان. زنده باشی دخترم. بیبی دخترم یک گپ مهم است که باید برات بگویم. اما برام اومده که هر چیزی را که شنیدی کاملا آرامش ده حفظ کنی. کاکا مرا نترسانی. بگوین چی شده؟ مادرت به آلمان نرفته جانم. چی؟ یعنی چی که نرفته؟ پس کجاست؟ چرا اینجا نمیایه؟ کاکا لطفاً برام بگوین دیگه کدام بلای سرش آمده. سحر آرام باش دخترم.
مام نمیفهم که مادرت کجاست، اما هر جایی که باشه او را پیدا کرده پیش تو میارم. کاکا اگه آلمان نرفته پس کجاست؟ چرا همراش گپ زده نمیتونیم؟ سرش کدام پلای آمده؟ چی جریان داره کاکا؟ لطفاً برام بگوی. نیکه مادر کلانم کدام کاری کرده؟ از وقتی که اینجا آمده زندگی ما را تباه ساخته. نگم شدنشو مطمئن هستم او دست داره. کاکا برام بگوین با مادرم چی کردن؟ سحر دخترم اینقدر فکرهای خراب به ذهنت نیار. اسمی که فکر میکنی مادرم کاری نکرده، فقط خواست که او را بترساند. سحر میفهمی که مادرم به بیگناهی چنار باور نداره، از این خاطر خواسته تا او را قانع بسازه و از اینجا روانش کنه. برش تکت آلمانم گرفته بود. چنار ده اول قبول کرده بود، اما وقتی طرف میدان هوایی میرفت منصرف شد. کسی که او را همراهی میکرد کوشش کرده که مانع شه و چنار خواسته از دستش فرار کنه و بعداً میخواسته فرار کنه. باز چی؟ نیک مادرم در جنگل وقتی میخواسته فرار کنه از کوپایی افتیده. مادرم مرده. نه خیر مادرم مرده نمیتونه. مادرم کجاست؟ لطفاً برام بگوین که مادرم نمرده. کاکا جان لطفاً راست بگوین. کاکا جان لطفاً بگوین مادرم نمرده. لطفاً کاکا جان بگوین مادرم نمرده. خواهش میکنم. چی گپ شده؟ فقط گوره خفق کده باشه. توبه نه خیر او نمرده. دخترم لطفاً قسم نکو. هنوز هیچ چیز معلوم نیست. از خداوند نباید ناامید باشیم دخترم. شاید هنوز زنده باشه. انشالله کمه چیز خوب است. چیزی گپی نیست خانم نریم. کمی جگرخون شده. وقت گپ زدن کمی گریه کرد. همیشه همه قسم است. از صبح تا شب گریه میکنه. سر ما را خب در داوده کفایت نمیکرد. حالا به جان شما شروع کرده. مهم نیست خانم نریمان. بان که گریه کنه. اگه اجازه بدین امروی بیادرزادیم درد دل میکنم. درد دل کنیم. جنگل پردگاه. پس جایی که با کاکا خلیل رفته بودیم همونجا بوده. مادرم از امو اول ده اونجا بوده. شاید فقط 2 قدم از ما فاصله داشته. کاش کم زگام میپالیده. شاید قبل از اینکه سرش کنم بلایی بیاره پیداش میکرده. نباید قدر تو تسلیم میشده. گریه نکن دخترم. لطفاً گریه نکن. مادرت پیدا میکنیم. حالا به صورت جدی تر او را میپالیم. خدایا لطفاً مادرم به پناه خود نگاه کن. خدایا تو خودت او را حفظ کن. حتما میایم. از مادر جگرخون نباش. من این فاصله را از بین میبرم. اولادم میلا نمی کنم. سحرم عزیزم نمیتونم که دیگه دوریت تحمل کنم. از خداوند میخوایم اگه جانم بگیره بازم میخوایم که عمرم به شما بده. آرام باش دخترم، آرام باش، استراحت کن. البته که به اولادایت میرسی. دیگه هیچ برم حوصله نمونده. هر نفسی که دور از دخترم میکشم قلبم پارچه میکنه. بسیار مشکل است. میفهمم دخترم، دوری اولاد بسیار مشکل است، اما بی خدا را شکر زنده هستی.
اگه وقتی از کوه افتادی جانت از دست میدادی باز چی؟ باز وقتی که به اولادت نمیرسیدی. کم دیگم صبر که دخترم، تو تشویش نکن، من یک راه پیدا میکنم که تو را به دخترت برسانم. من اخطار داده بودم، گفته بودم اگه به مادرم ضرر برسانی تو را از بین میبرم. این کارش به جواب نمیمانه، او را من زندانی میسازم. این کار نکو دخترم، کمی با انصاف باش. سحر او زن پیر از گوشه زندان چی خواهد کرد جانم؟ ازش بپرس که او سر مادر بیچاریم انصاف کرده بود. او فقط خواسته که شنا را دور بسازه، نمیخواسته که ای قسم یک کار شود دخترم. حال حتما پشیمان است. ای قسم نیست کاکا، مادر کلان مادرم از دشمنشان بدتر میبینه. خدا میفهمه چه قبر مردنش دعا کرده باشه. اما من میرم ازش شکایت میکنم، تمام کاراشو به پلیس میگم. سحر ولی از خدا آرام باش دخترم، ببین بعداً پشیمان خود شدی. دزم با پلیس چی خود گفتی؟ هیچ ثبوت در دست نداری دخترم. پیدا میکنم. سحر گپای ناق نزن لطفاً، گپای ناق نزن. از مادر کلانت که کارهای مهمتر دیگه هم داریم. ببین پیش از اینکه ناوقت شود باید مادرت پیدا کنیم، شاید او هنوز زنده باشه. حالا دیگه دخترم برو دستوری خدا بشوی تا کمی آرام شوی. نباید وقت خدا از دست بتیم دخترم. گریه کده خدا از بین میبری. بگی کم آب بنوش. حالا دختره بیبی چی میگم قندم؟ او روز گفته که شماره یک نفر فراموش کردی. هدیه مادر. بله همورا میگم. نشانیش نمیفهمی ها؟ نشانی او را خواهد حتما به یاد داری، همه تو نیست دخترم. نوشته کن من پیداش میکنم. راست میگی خاط رفتی؟ به خاطر ما تا اونجا میری و دختر ما پیدا میکنی؟ البته که پیدا میکنم. همین قسم با اولادایت خود رسیدی. حالا دیگه نشانیش نوشته کن. کم کلان نوشته کن، چشمایم ضعیف است. من دیگه میرم جانم. اگه احمد آمد ازش نترسی، دوباره تو میفهمم. دروازه را برش باز کن. خداحافظ. نام خدا ای چقدر لذت میبره. گریه کده بالاخره دل کاکاشه به دست آورد تا او را بازار به خریداری ببره. حالا دخترم گریه نکن، وعده میکنم که مادرت پیدا میکنم. به افرادم خبر دادم، کل جای در قریه میپالن. او را حتما پیدا میکنیم انشالله کاکا. یک دفعه بخیر مادر ما پیدا کنیم باز. بعد ترگت شوهر دل سوز من، تو هیچ گپ مرا نمیشنوی، هیچ گپ من قبول نمی کنی. مرا بیبی به خانواده ما چی که میکنم و تو را بیبی. اگه او چنار هنوزم زنده باشه باید پیش از دیگران ما او را پیدا کنم. در این موضوع بدون تو دیگه هیچ کس فایده نمیکنه. ای بار با دستای خود را از بین میبرم چنار. بله فرهاد، نام او قریه را چی گفته بودی؟
خدایا مرا ببخش. دیگه توانایی درد و غم ندارم. بسیار زیاد خسته شدیم. خواهش میکنم برام یک راه درست نشان بده. دایی را کمکم کن. خبر ما به هدیه خواهر برسان. سحرم خبر شو پیشم بیایه. لطفاً دیگه خوشی و معظم نگی. من میالا به خانه رسیدم. لباسای من تبدیل میکنم، زود پس میایم. درست است؟ درست کجا بگیرم؟ درست است، همونجا میایم. وای چطوری عزیزم، چقدر لوکس کده آمده. خیرت باشه، کجا روان هستی؟ اما اوش کنی با لباسای فوتبال نری. راستی تو رو چی با موترهای مدل جدید؟ نگارم موتر میزنم ما را کراچی یک تایره ها؟ ایره دزدی کردی؟ دهانتا بسته کو. تو میفهمی که چی گفته میری؟ این موتر از شرکت است، نمیبینی؟ خدا میفهمه که این چه قسم شرکت است که با کارمندای خود قسم موتره میته. تو میخوای چی بگویی؟ واضح گپ بزن. هر سوالی که داری جواب میتم. اعصاب من خراب نساز. وای وای، از وقتی که موتر پیدا کردی رویت زیاد تغییر کرده. خدا سرکی اعلامتی چطور؟ حضرت اعصاب من بیشتر از این خراب نساز. اگه خراب شود چی؟ مرا میزنی؟ تو رنگت گم کن، اگه نه باز لنگت میسازم. توبه خدایا توبه. میفهمیدم که هیچ کاری کردن نمیتونی. چی کردی فراد؟ چیزی پیدا تانستین؟ کل جای را میپالیم و قطر گد. کل نفرهای ما به خاطر کمک کردن منتظر امر شماست. اگه نیاز شود کل خانه قریه بگردین. جای نمانه که ندیده باشین. فهمیدی چی گفتم؟ کل جای باید از چشمتان بگذره. حالا فراد دیگه. حالا عجله کو. برو. درست است. بیا سحر. ما و تو هم دکان رفته جستجو میکنیم. نمیخواستم به ترسانم دختره. نه خیلی خاله جان، اما تو ترسیدم دیگه. بیا حالا بشی. بیاین بشینیم. براتون چی بیارم؟ نه من چیز نمیخوایم. من به خاطر دیدن هدیه آمدیم. خودم هستم. شما کی هستین خاله؟ فرما خواهر کسی را میپولی؟ خسته نباشین. زنده باشی. ما یک کسی را میپولیدم. با بار آخر در اینجا دیدنش. میتونین امرایم کمک کنین؟ این عکسش است. با خدا ما ایره هیچ ندیدیم. اگر کدام بیگانه اینجا می آمد باز حتما با خبر می شدیم. از مشتریایتان هم میپرسم. شاید کسی دیده باشیش. امکان نداره. اونا صبح تا شام در اینجا می باشن. حتی از دنیا هم بیخبر هستن. خلاصه اگر ما ندیدیم باز اونا هم ندیدن. فهمیدم. روز بخیر. همچنان. را میپالی کمکت کنم؟ اگه پشت کسی بگردی و در این منطقه باشه باز کلی منطقه را من بشناسم. فهمیدی؟
پشتی زن میگردم. بار آخر در اینجا دیده شده. تو ایره در کدام جای دیدی؟ اگه در اینجا باشه پیدایش میکنم. به خدا شب و روز خواد پالیدمش. تو راست میگی؟ چرا باید دروغ بگویم؟ نمه کم خرج داره. در اون مورد دلت جمع باشه. من هر چقدر خواسته باشی پرداخت میکنم. خواهینتو بگو کردی ما جور بیاییم نه؟ مردی ما خوشحال میشیم. بگیم پیش کی تو؟ امی که زنه پیدا کردی کلوشه میگیری. حل شد. شماره تا بگو که برات زنگ بزنم، یا همی که پیداش کردی برم زنگ بزن. این زن دیگه کی باشه؟ با خیالم پشت کدام چیزی میگرده. من در چای خانه پیش روی می باشم. امی که کدام خبر شد برم زنگ بزن. فهمیدی؟ زیاد منتظر نمیمانمت. به امید دیدار. والا من نمیفهمم بیادر. درست زنده باشیم. بریم دختر بریم. اوف نیست که کاکا هیچ کس خبر نداره. اگر کدام بلای سرش آمده باشه باز من چی خواهد کرد؟ سحر جان بیبی در این مورد گپ زده بودیم. اول باید آرام باشیم. بیبی نفرم کل جای در قریه قدم به قدم میگردن. باز اینجا مرکز قریه. حتما نور کسی دیده باشه. حالا امیدت از دست نته. ادامه میتیم دختره. خدایا خود دستش مواظبت کن. لطفا بلایی به سرش نیاید. بیا دختره بیا که بریم. خیرت باشه بیادر. اوه پشت دارم شدی. اما چی قسم؟ تا احمق به جهان است مفلس در نمیمانه. بچم چند لحظه پیش دیدم که امرای خانم گپ میزدی. تو بازم کدام گل باب میتی؟ چرا عکس برات نشان میداد؟ تو مرا تعقیب میکردی؟ اینه که جای او زن میفهمی ها؟ چتیات نگو. من امرای او زن چی سر کار داشته میتونم؟ بیبی لوده چتیات تو میگی. هوشیار شو. در این کار پول بسیار است. اگه جایش میفهمی بگو که جور بیاییم. بیبی دیوانه خونه شدی. ایلا که مرا من امرای کار لودگی سر کار ندارم. مسعود کارو بار دارم بیادر. احمق. اگر رازی لوده را نفهمیدم باز نام من جدید نباشد. پیداش میکنم. نام قریه را از فرهاد شنیدم مادر جان. حالا اونجاستم. بله ترگوتشانم میپالن شما. از اونا که اولتر من پیداش میکنم. شما تشویش نکنید. میگین من چی میکنم؟ یعنی چی که من چی میکنم؟ دروازه به دروازه گشته از کلشان دانه دانه میپرسم. به همین زودی خبر خوش براتان میتم. تشویش نکنین. به خدا ایزن هیچ نمیموره. تو را حتما از بین میبرم. تو قاتل بچه‌ام هستی چنار. تو زنه در خانه نگاه میکنی ها؟ با خدا امروز چی یک روز زیبایی است. باید یک دفعه با او خواهر پولدار زنگ بزنم. بله خواهر من جلیت هستم. خدا کنه که خوش باشی. من او زنه برات پیدا کردم. من دروغ نمیگم خواهر. برات نشانیش میتم. بیا و امانتی تا بگی. مادر
چطور رفتن تا باور کردم؟ چطور فکرش کردم که مرا ایلا کردی؟ ما چطور با مادر کلانم و خانم و کاکایم باور کردم؟ مادر مقبول من یک بار پیدایت کنم، باز اجازه نمیدم کسی به تو ضرر برسد. به هر قیمتی که باشد تو را دیگه ایلا نمی کنم. فقط میخوایم تو را صحیح و سالم پیدا کنم. میخوایم دوباره تو را با خوش گرفته بتونم. نترس دختر، من هستم. چند ساعت میشه گورم میپالیم بگیره بنوش. بگی دخترم. کاکا ما اینجا منتظر چی هستی؟ شاید مادرم ده همین نزدیکی ها باشه. شاید با ما ضرورت داشته باشه. لطفاً وقت ضایع نکنیم. اگر ضرورت باشه یک ثانیه هم نمیشینیم و مادرم پیدا میکنیم. دخترم ما تفریح نمیکنیم. نفرای ما منتظر هستن. نباید پیش اونا بریم. چی شده؟ چرا میخواین ما را ببینن؟ نیکه معلومات پیدا کردن. چی کردین فرهاد؟ پیدا کرده تانستین؟ نفرای میر از جای پیدا کردن که شما گفته بودین. شاید با خانم چنار مربوط باشه، گفتم بیارمش. میخوای مادرم ببینم کاکا؟ همراه مادرم چی کردن؟ ای از شنار است. شکر که زنده است. حتما دایی چهار طرف است. شنار کاش او را در اونجا ایلا نمیکدم. ما چرا او را در اونجا ایلا کدم؟ کاکا برم بگو مادرم من چی شده؟ به مادرم چی کار کردن؟ دخترم لطفا نقدر زود فکر بد نکو، آرام باش. ببین دخترم هنوز یه چیز دقیق معلوم نیست. لطفا تو فکر نکو جانم. نباید یکشون خود از دست بتی. حالا دخترم جیگر خونی نکو جانم، آرام باش لطفا. مادر همراه تو چی کردن مادر جان؟ من فکر میکردم که تو از اینجا رفتی، اما ببین همراه چی کردن مادر. مادر یک دانه. دخترم لطفا آرام باش جانم. حالا بخیز از اینجا بریم. بخیز دخترم. حالا دخترم حالا بخیز. فرهاد شما با پالیدنتان ادامه بدین، جایی از پیشتون نمانه. حالا درسته ساختتون بود. بریم دخترم. وقتی من نباشم با زحمت میایم. تو نترس چون از خبر دارم. حتما کلید یادش رفته. این آمدم یک دقیقه. خواهر چنار، خدا را شکر که تو را پیدا کردم خواهر جانه. خدا را هزار بار شکر. هدیه خواهر.
خداوند دعای من قبول کرد که تو را چیز نشه بسیار می‌ترسیدم. یک بار طرف مسائل کن. تو خوب هستی نه؟ خداوند تو را به ما بخشید خواهر جانم. بخشید خواهر، به خاطر اولادای بخشید. حالا دیگه چرا سر پای استادستن داخل رفته باز با هم گپ بزنه؟ خداوند 1000 بار از تو هم راضی باشه. از کل ما راضی باشه دختر قندم. حالا اینجا خانه بیگانه خونه است، برن داخل شون. شاید وقتی که من از او بالا سعی میکردم تا پایین بودم، شاید میخواسته از من کمک بخوایم، اما من نشنیده. هر قدر فکر میکنم دلم دگام میسوزه. دختره خدا زیاد گناهکار فکر نکن. تو از کجا میفهمیدی که او در اونجا باشه؟ من نو با مادرم رسیده بودم کاکا، هنوز از محبت آشتی نشده بودم. سحر صبر کن دخترم. چی شد؟ کسی اونا رو دیده؟ چطور کسی دیده نمیتونه؟ اینجا یک قریه خورده است، فقط زمین جا کنه و اون داخلش رفته. چرا تا حال اون رو پیدا کردن نتونسته؟ دخترم لطفاً کمی آرام باش، حتما پیداش میکنیم. حالا فراد شما با پالیدنتون ادامه بدین، اگر نیاز شد زیر هر سنگ ببینین. حالا درست است آقا ترگات. بریم دختر، ما هم با کار خود ادامه میدیم. کدام خانه؟ نمی خانه از خواهر. تو اینجا منتظر باش. بفرمایین شما کی هستین؟ نه خیر ندیدیم. یک دفعه خوب دقیق ببین، شاید به یادت بیاید. چی را دقیق ببینم؟ پیر شدم اما هنوزم فکرم در جایش است. خواهش میکنم استغفرالله، معذرت میخوایم. از دست جگر خونی هیچ نمیفهمم که به کی چی میگم. ای زنه ورمه میشه، نامش چنار است. دفتن است پیش چشم ما گم شد. چند روز میشه که ازش خبری نیست. باز به خاطرش به تشویش شدیم. خدایا ازش مواظبت کن، انشالله که کدام بلایی سرش نامده باشه. انشالله. روز بخیر. خاله جان بگو. چی؟ اگه به زحمت نمیشین باز میشه یک گیلاس آب به ما بتین؟ چند ساعت میشه که او را میپالیم در این هوای گرم، بسیار تشنه شدیم. درست است، همینجا باش.
برات نگفتم دانه دروازه منتظر باش؟ چی؟ ما بسیار معذرت میخوایم خاله جان. ما فکر کردم گفتم داخل برم، از این خاطر داخل خانه تان شدم. اگه نه کدام گپ نیست. بگه آب خواسته بودی. زنده باشی خاله جان. تشکر. خب دیگه من میرم از اینجا. روز بخیر. سحر چطور است خواهر؟ حتما زیاد قهر شده باشه. چطور قهر نشد جانم؟ بسیار جگرخون شده. ما اونا رو اعلان نکردیم خواهر جان. از اولاد منصرف نشدیم. ما ایره میفهمیدم خواهر. چطور بی خبر بودم میتونم؟ چنار حالا دخترم بخزن. پیش از که دیگر اینجا برسن باید از اینجا برین. احمد شما را میبره. در بیرون منتظر است. ما میرم میبینم. مادر جان خداوند ازت راضی باشه. حقت حلال کو. حلال باشه دخترم. حالا برین. هر چه زودتر برین. بیا چنار جان حالا که بریم. از این طرف برین. تاجیکستان به پیش همیشه به پیش، وطنی جان به پیش همیشه به پیش، ملکی جانان به پیش همیشه به پیش. байни қуллаҳои сарбаланд пасти ай бай, дур бебоду ҳавои ту ватан масти ай бай, хонае ки падаромон ба ҳазор азоб сохтам, ба душманӣ зи дасти мо ватан шикасти ай бай. мақсади якдилӣ чие агар бидонӣ бародар, диле дорӣ ба ҳамватан агар набасти ай бай. тоҷики тоҷдор кие агар бидонӣ бародар, миёни хоинони беватан нишасти ай бай. ҷанг мегам ба димоғ бӯи хуну хок мераса, ба қадри сулҳу салоҳ виҷдони пок мераса, сари дӯстдори ватан то ба афлок мераса, ба ҳасудони ҷангҷӯ ҷигари чок мераса. ба ҳарфи нокасе бовар накуд то хор нашай, рӯ нагардон зикова мулк ба заҳок мераса. таърифи дигарон нагӯ бегона парасти ай бай, байни қуллаҳои сарбаланд пасти ай бай. бӯи ҷӯи мулиён ояд ҳаме, ҳам
هموطن بیا وطن چرخ بیزن یک دمه نشسته گیردی خانی یا چه یک نالانانی گرم هموطن بیا وطن کی خانم خیر مقدمه بفرد کرده غریبی ایرانجی در بدری بیا زیری سایه ای توت کتی حولی پدری دمی بغم هوای تازه دل آرام شوه با تماشای در صبحی وطن شام شوه وطنی 30 ساله جوان زبا ملکی آرام گیرد محکم تاری سربام همیشه خنده در لبام با دل پر مخزه ای زمین پام قدمام سوی هدف خدا هرگز نشوه خوشبختی تمام 130 ساله 1130 ساله شای سبز به سبزه تر سرخ با برگی لاله شای زیدامانی هر در بوی گل رسه با دماغ بروی پرده دل ها نمونه هیچ بدی داغ زیهی وطن با ما نعمت پس از 1000 سالی زنده باد نام و دولتت قرن ها جنابی عالی زنده باد صلح و امانی زندگی به هم چوخش زنده باد در دل ما شیاری تاجیکستان با پیش باشه هر کی جا تاجیک یادی وطن به سر کنه لباسی دوست داری وطن تاجیک با بر کنه این ملک دوست نداری با تمامی هستی ای بای بینی قله های سر بلند پستی ای بای قدم بروی خاکی پاک ممرامی زیشت من سازنده باش سوزندن بروی خیشت خیشت من زیباترین در جهان آبی صاف هوای تازه جنتی روی زمین بست نره در بهشت من درخت شینان برگ زیهج یک شاخه نکن چو خواهینه برون نقاب نکش سنگ نزن کی بدان تاج بسر داری خونی تاجی کی در تن من سمی خطباری آبادی شه هموطن بین 30 سال یک دیگر فهمی تاجیکستان ساخت بین 30 سال جهان تاجیکستان شناخت بین 30 سال فرقیت مرامی نیک یک نیت بین 30 سال پرافشان پرچم استقلالیت تاجیکستانی عزیزی دی استقلال مبارک ایقا آبادی کردی دای 30 سال مبارک فضای صاف و به غبار بخت و اقبال مبارک چی زیبایی چی دلکشی حسن جمال مبارک دوستان برای پیشرفت کاری ما ابونه شدنро ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. ин ҳама заҳматҳо ба хотири шумост. барои заҳматҳои моро қадр карданатон аз шумо сипосгузорем. ташаккур барои таваҷҷӯҳатон.